سلام عرض ادب و احترام، پور صمدی هستم. امیدوارم تو خوب باشه. خوش اومد به ویدیو شماره 4، ویدیو استراتژی زمانی که فکر میکنم همونجوری که SP12 یه جورایی لول اپ شدیدی کرد این جامعه معامله‌گری ایرانو، این هم همونطوره. چون این ویدیو نیست که جایی پیداش بکنید، چون یه کپی کاملی از مغزم تو تحلیل زمانی رو گرفتم گذاشتم توی این ویدیو و فکر میکنم دیگه بعد از این ویدیو اون محور افقی زیر چارت که داره همینجوری در طول زمان میره جلو براتون مثل قبل نیست، چون توش همه چی داریم. یعنی براتون اندیکاتور ساختم که بتونید کاربردی استفادهش بکنید، کلی معامله براتون زدم که بتونید مسلط بشید که اصلا حرفم چیه. اسلایدهای خیلی جذابی توش آماده کردم، مثال زیادی زدم و ترکیبی از SP12 پرو بی تی وی میکرو مپ هم توی این ویدیو با هم کار کردیم. یعنی هی داریم میریم جلو، این چرخدنده ها دارن رو غلطک میفتن و رو هم کار میکنیم. اما قبل که بریم ویدیو رو با هم ببینیم، بیاید یه موضوعی باهاتون روشن بکنم. ببینید بچه‌ها، وقتی تقاضایی وجود داره، عرضه‌ای هم باید اتفاق بیفته. وقتی مثلا صدها هزار نفر همونجوری ویدیو SP12 ببینید 750,000 نفر این ویدیو رو دیدن، درخواست دارن که استراتژی بهشون یاد بدم. من دو تا راه دارم: یا بیام ازشون پول بگیرم که کف مثلا $1000 بعد میگرفتم برای اینکه این ویدیوهای استراتژی رو براشون آماده بکنم. حالا اگه از اون 750,000 نفر فقط 1% میومدن مثلا $1000 به من میدادن، میشد چقدر؟ 7.5 میلیون دلار. حالا شما فرض کنید 2% 3% از اون جمعیت میومدن تو این دوره شرکت میکردن، ببینید میشد 10-20 میلیون دلار. قبول دارم 99.9% آدمای دنیا نمیتونن از این پول بگذرن، اما من گذشت کردم از این پول به خاطر اینکه میخوام 50 سال دیگه وقتی به این روز نگاه کردم به خودم میگم دمت گرم، چیکار کردی، چی ساختی و چه جوری دوباره جامعه معامله‌گری رو لول اپ کردی. همونجوری که سال 98 دوره جامعه معامله‌گری به اذعان خود بچه‌ها اصلا عوض کرد داستان معامله‌گری ایرانو، این ویدیو هم داره همین کارو میکنه. این رسالتش همینه. اما تنها تقاضایی که از شما دارم اینه که شما این ویدیو رو بجویید، مسلط بشید، به هر کسی که نیاز داره بفرستید، چرا که میشه جلوی این روند مخرب آموزش اشتباه رو گرفت در ایران. ببینید وقتی که آموزش و عرضه‌ای وجود داره و تقاضایی وجود داره، مافیاش ایجاد میشه. توی مثلا کنکور هم همینه، توی مثلا آموزش کلا این شکلیه. شما وقتی هی آموزش میخوای بفروشی باید سرفصل‌های جدید معرفی کنی، هی بگی اون قبلی به درد نمیخوره حالا جدید، حالا قبلی به درد نمیخوره جدید، و این چرخه هیچ وقت تموم نمیشه مادامی که شما یاد نگیری که آقا همینه، 0 تا 100 همینه. و این عددی که من دارم شما دارم میگم 10-20 میلیون دلار، فکر نکنید عددی که رویا پردازیه ها. این عدد داره به راحتی جابجا میشه توی بحث سمینارهای ترید و اینجور موارد مسخره بازی‌ها که داریم میبینیم، شوهای تلویزیونی هستن، آدم خندش میگیره این چیزا رو میبینه توی ایران، اما داره اتفاق میفته. پس رسالت من این بوده که اینا رو بسازم، رسالت شما بیننده اینه که تو جای ممکن این ویدیو رو استفاده کنی و به کسی که نیاز داره معرفیش بکنی. چون ببینید من مثلا 1 قرون برای این ویدیو برای من نه سابسکرایب کردن شما چیز داره، نه ویدیوش. دقت کنید من حتی تبلیغ ویدیو هم بستم که شما تمرکز در حین دیدن ویدیو به هم نخوره. پس همه این کار داره انجام میشه که شما با کاغذ و قلم بشینید پای این ویدیو، بریم با هم جلو ببینیم چی میشه. بچه فرض کنید 2 نفر وجود دارن که استراتژیشون یکسانه، ستاپشون یکسانه، مدیریت سرمایه‌شون هم حتی یکسانه. یعنی دقیقاً به یک اندازه مثلا ریسک میکنن به ازای هر معامله، دقیقاً با یه ستاپ معامله میکنن، دقیقاً هم استراتژی ورودشون هم یکیه، اما نتایجشون متفاوته. یکیشون ضرردهه، یکیشون سوددهه. به نظرتون این مشکلش میتونه کجا باشه وقتی که همه چیشون یکیه؟ و البته جواب تو تصویره: تحلیل زمانی. و به صورت دقیق‌تر زمانی که اون نفر با اون ستاپ و با اون استراتژی و با اون مدیریت سرمایه ورود کرده به یک معامله و زمانی که خروج کرده و زمانی که اون نفر دوم ورود کرده، حالا مربع باشه، و اون خروج کرده، اینا همه چیشون یکیه. اما بحث اینه که این در چه زمانی وارد شده و این در چه زمانی وارد شده، که در انتهای این ویدیو شما زمان شخصی سازی شده خودتو خواهی داشت که مخصوص توئه. مهم نیست بازار ساعت چنده، 15:30 16:30 ساعت 3، تو اون تایم مال خودته. خب قبل که بریم جلوتر اینجا رو خیلی دقت بکنید. ببین بچه‌ها، بازار به دانش من و تو پول نمیده، نه به تحلیلمون پول میده، نه به دانشمون پول میده. به تنها چیزی که پول میده همزمانی تحلیل با تریگر و نقاط خوب، سطوح خوب. حالا اون 2 نفری که اول ویدیو گفتم همه چیزشون یکی بود، دقیقاً فرقشون اینجاست که یکیشون داره با پنجره زمانی زندگی خودش کار میکنه، یکی با پنجره زمانی های بازار کار میکنه. یعنی حداقل 2 تا 3 تا پنجره زمانی مسلطه. اگر یکیشو از دست داد دیگه فومو نمیکنه تا فردا بخواد ضرر شدیدتری بکنه یا مثلا یه کار اشتباهی بکنه، چون تسلط داره روی پنجره زمانی دیگری و میتونه تو پنجره زمانی کار کنه. و کسی بهش اینجا پول میرسه که دقیقاً راس پنجره زمانی خودش، شیفتای کاری خودش، سر چارت خودش حاضر باشه.
اما اولین تصمیم زمانی که ما کلا میگیریم قبل از اینه که اصلا بریم وارد پرایس اکشن بشیم، وارد تحلیل بشیم، اینی که اصلا افق معامله کردن ما چیه. یعنی اینکه من میخوام یک آدم دی تریدر باشم، یعنی معاملات روزانم که نهایتا تا انتهای شب 12 به وقت بروکر بسته بشه معاملم و به فردا موکول نشه، یا من افق دیدم یه آدم مولتی دی تریدرم و این اصلا خودش تعیین کننده 90% ماجراست. چرا که به تجربه من 90% کال مارجین شدن ها زمانی اتفاق میفته که تریدر اومده از حالت دی تریدینگ شیفت کرده به مولتی دی تریدینگ. یعنی چی؟ یعنی یک معامله‌ای باز کرده که قرار بوده تا آخر ساعت 12 شب بسته بشود، اما اون معامله بسته نشده است. آن چیزی که شده است کال مارجین بوده است. نفر معامله باز کرده، مثلا روی نقطه خواسته بخره، اینجا بفروشه و اینجا حد ضررش بوده. این به هر طریقی اینجا بازی کرده و این به امید این که این میخواد بره بالا، یا انصاف وارد محدوده ضرر شده، به امید این که این میخواد بره بالا صبر کرده این حد ضرر رو برداشته و این برداشتن حد ضرر شده اون نقطه‌ای که طرف خیلی راحت کال مارجین شده. و واقعا اگر خودتون برید نگاه کنید اکثر جاهایی که احتمالاً ضرر سنگین کردید شیفت بین این دوتا بوده. بچه‌ها ببینید مولتی دی تریدینگ خودش موجب 90% کال شدن نیست، اما شیفت بدون برنامه بین این دو موجب 90% کال مارجین شدن هاست. یعنی خود اون مولتی دی تریدر هم اگه بیاد اوور ترید بکنه، بخواد اسکالپ بازی در بیاره، امکان کال مارجین شدنش بالاست. من تو این همه سال ندیدم کسی با تحریر غلط میخواد کال مارجین بشه. تحریرت غلط باشه چی میشه؟ یه استاپ میخوری، تمام میشه، میره معامله بعدی. جایی کال مارجین شروع میشه که شما استاپ رو بر میداری و عملا میخوای امید بخری، داری زمان یه معامله مرده رو تمدید میکنی به خاطر اینکه امید داری شاید این معامله مردت زنده بشه. و متاسفانه امید گرونترین چیزیه توی مارکت میفروشن. و تو این نگاه زمان محور ما باید اینو درک کنیم که ما یک شخصیتی داریم به اسم اینوستور، کسی که میخواد اینوست کنه. ببین این نفر باید وزن کمتری به تحلیل تکنیکالش بده، وزن بیشتری به فاندامنتالش بده، به اخبار بده، به فاند بده و برای رسیدن به اون تاریخ سررسیدی که تو ذهن خودش گذاشته برای اون دارایی صبر بکنه. یعنی اگر تو معامله گری هستی که اومدی هولد کنی بیت کوین رو، بیای خودتو شیفت کنی تبدیل کنی به مولتی دی تریدر، یا بیای از اون بدتر تبدیل کنی خودتو به یک اسکالپر، تو اصلا کلا راه و اشتباه رفتی. چرا که ما 3 دیدگاه داریم: دیدگاه دی تریدینگ، دیدگاه مولتی دی تریدینگ. این حالا مرزش کجاست؟ از اینکه 24 ساعت رد بشه شما رفتی تو دیدگاه مولتی دی تریدینگ. حالا بیایم یه مرزی هم بذاریم که بفهمیم من اینوستورم بالاخره یا مولتی دی تریدرم، چون بین این دوتا هم خیلی ناآگاهی من میبینم وجود داره که اون نفر اصلا نمیدونه اصلا تکلیفش با خودش چیه، اینوستور بالاخره یا قراره ترید بکنه و مولتی دی تریدینگ رو انجام بده. و اون مرزی که اون نفر قراره بیاد اینجا متوجه بشه که اینوستور هست و مولتی دی تریدر نیست، اونه که داره از لورج استفاده میکنه. شما به محض اینکه بیای توی معاملات اینوستد از لورج استفاده کنی، چون حد ضرر رو از نقطه 0 آوردی رسوندی به سطحی بالاتر، یعنی شما اگه اینوستوری هستی از لورج استفاده میکنی، عملا نمیتونی بگی اینوستوری، چون اینوستی نکردی، شما داری ترید میکنی با لورج. و این مرزی میشه که میتونید شما خودتون تفکیک کنید که الان 3 شخصیت اینوستور، مولتی دی تریدر یا دی تریدر هستید. و این خیلی مهمه، چون شما اگه ندانی که الان کدوم از اینا هستی، 90% کار و مشکلات از این مرحله شروع میشه. چرا که تخصیص سرمایه هم به اینا فرق میکنه دیگه. یعنی شما توی بحث اینوست شما یه بخش بزرگتری از اون سرمایه رو باید درگیر بکنی، ولی تو بحث دی تریدینگ شما نیازی نداری یک بخش اصلی از سرمایه رو درگیر بکنی. مثلا بیای x میلیون دلار بیای درگیر کنی برای یه چیزی. حالا من عدد جهانی دارم مثال میزنم، مثلا با یه حساب 10000 دلاری 5000 دلاری هم شما کارت میشه توی دی تریدینگ. اما توی بحث اینوستینگ توی استاندارد جهانیش با 10000 دلار 20000 دلار عملا اینوست خاصی انجام نشده، عملا یه بخشی از سرمایه تخصیص داده شده به یک دارایی. حالا که تکلیفمون تو بحث نگاهمون به مارکت مشخص شده و میدونیم الان اومدیم توی بحث اینترادی داریم با هم دیگه کار میکنیم، این رو باید متوجه باشیم که رفتار بازار در طول یک روز ثابت نیست. البته این یه بحث خیلی بیسیکه که من دارم با کار میکنم، چون اگه اینا رو نگم بچه‌ها آموزتر نمیتونن مطالب بعدی رو متوجه بشن. و در واقع در 24 ساعت این شرکت کنندگان در مارکت دارن در سشن آسیا، اروپا و آمریکا متغیرن، تغییر میکنن. یعنی علاوه بر این که رفتار اونها فرق میکنه، حجم اونها هم فرق میکنه.
میکنه. ما این حجم بچا نمیتونیم ببینیم، اینو خاطرتون باشه. یه سری اطلاعات از بازارهای بورس‌های مختلف میتونیم داشته باشیم و بندازیمشون رو چارتمون، اما اگر نتونید بر اساس رفتارشناسی این قیمت بخواید با حجم اندیکاتور بندازید و حجم رو مکمل بکنید برای قیمت پیدا کردن، عملاً اسم میکنم شما اصلا خود این رفتار رو هم درک نکردید، چرا که خود اون حجم در داخل این رفتار لحاظ شده است. عملاً شما یک کانفرمیشن بایاس میگیری وقتی که حجم رو اضافه رفتار میکنی. این فقط یه نکته‌ای بود که خواستم بچه‌ای که میخوان با حجم کار کنن ذهنشون باشه. آزادی ترکیب دلتون میخواد بکنید، من بازم تاکید میکنم، اما این دیدگاه من نسبت به حجمه، چرا که واقعیت مارکتینه. شما حجم واقعی مارکت رو نمیتونی ببینی و حتی اگر هم ببینی فایده‌ای برات نداره. یه حجم یک معامله اینجا انجام شده، خب هیچ تضمینی وجود نداره که این معامله اصلا ولید بوده یا اون حجم ولید باشه، یا یک سری اوردر اینجا هست حتی اگر شما ببینیش تا وقتی که قیمت بخواد به اونجا برسه این اوردرها برداشته نشن از اونجا. پس عملاً یه دیتا فیکیه که به هیچ دردی نمیخوره. مادامی که شما دارید حقیقت رو روی چارت در قالب کندل ها میبینی، نیازی به هیچ چیز دیگه ای نداری. و اگر نمیتونی این رفتار رو تشخیص بدی که این داره چه اتفاقی براش میفته، عملاً مشکل جای دیگه است. یعنی تو رفتارشناسی مشکل داری، رفتارشناسی قیمت رو باید قوی بکنی. شما میدونید چرا آماتورترها هی دنبال اندیکاتور جدید مثلا حجم و ولیوم ترید و فلان و این حرفان؟ به خاطر اینکه دنبال تایید بیشتر و سریعترن. به طور کلی آماتورها ژانرشون این شکلیه، هی دنبال یک ابزار بیشتری هن که تایید بیشتری بگیرن، چون از ابهام میترسن و حاضرن به ابزارهای چنگ بزنن که حتی اون دیتای اون ابزار فیکه، چون یاد نگرفتن با این کندل لخت مارکت کار کنن. و تا مادامی که نتونی با این کندل لخت مارکت و واقعیت مارکت که میشه تک تک کندل‌های مارکت زبانشون رو درک کنی بفهمی، احتمالاً نتیجه‌ای هم نخواهی گرفت، حتی با 100 تا 200 تا روش جدیدی بخوای یاد بگیری. و اگر درک بکنیم که این قیمتی که برام وجود داره، این قیمتی که رو چارت داریم می‌بینیمش، علاوه بر این که باید سایکل هاشو تشخیص بدیم توی رفتار قیمتیش، ستاپمون رو بیایم روش کار بکنیم و اون ستاپمون رو اجرا بکنیم، باید این رو متوجه باشیم که ما باید بر اساس تایم ویندو خودمون کار بکنیم. یعنی اون نمکی که من مد نظرم بپاشم روی این سه تا استراتژی که دارم برای شما آموزش دادم، اگه ندیدید هنوز برید ببینیدشون. اون بحث تحلیل زمانیه. شما اگر این نمک رو بگیری بپاشی روی این سه تا استراتژی که بهتون یاد دادم، عملا اون استیکی که براتون پخته شده رو بسیار زیباتر میتونید ازش طعم بگیرید. اما باید دقت داشته باشید که این تایم آنالیز قرار نیست جایگزین اینا بشه. همه اینا مثل یک سری چرخ دندن که دارن با همدیگه کار میکنن، یعنی جایگزین همدیگه نیستن. اینا در نهایت دارن تشکیل یک چیز خیلی قولی رو میدن که هر چی که داریم قدم به قدم با هم جلو میریم این چرخه داره کاملتر میشه. چرا که در دل این تایم آنالیز من به سوالات خیلی بیشتری هم جواب خواهم داد. به طور کلی زمان برای ما دو تا کاربرد داره. اولین کاربردش اینه که برای ما سطوح افقی قیمتمون رو تو گذشته به ما میده. یعنی چی؟ یعنی وقتی که من قیمت رو در لایو دارم مشاهده میکنم، یه سری سطوحی رو از هفته گذشته، روز گذشته و حتی سشن گذشته دارم که میتونم روی اون سطوح کار بکنم. حالا میتونم استراتژیامو بر اساس این سطوح افقی که بر اساس تایم به دست آوردم استفاده بکنم که این اولین و پرکاربردترین استفاده از زمان در تحلیله. عملاً اگر دقت بکنید سطوحی که از گذشته اومدن یه جورایی یک مشتقی از زمان هستن. برید به این قسمت یه ذره عمیق بشین. ببینید وقتی شما داری سطح میکشی داری چی میکشی؟ عملاً داری حافظه مارکت رو از گذشته میاری به جلو، حافظه زمانی رو، جایی که قیمت در یک زمانی اون قیمت رو نشونه گذاری کرده و پول واقعی اونجا دست به دست شده. واسه همین که سطوح قیمتی مثل مپ مشتقی از زمانه. یعنی عملا داری از گذشته مارکت آدرس آینده مارکت رو در میاری. حالا کسی که سطح رو میکشه ولی نمیدونه اون سطح اصلا کی ساخته شده، مثل کسی که آدرس رو داره ها ولی نقشه نداره که برسه بهش. که تاپ ترین هاشو اگر بخوام بگم، اولیش همون مپ هفتگیه که توی دوره جامعه ممالگر بهتون یاد دادم رو چه سطحی کار میکنیم و چه جوری کار میکنیم روی مپ هفتگی. و مورد بعدیش سطوح عمومی خود اون روزه. بچا پیچیده‌اش نمیخواد بکنید. سقف، کف، میانه و اوپن و کلوز اون روز برای شما کافیه که این سطوح بر اساس مشتقی از زمان قیمت به آینده موکول بشن. حالا این سطوح کلی که عموم آدما یا باش آشنا هستن یا آشنا خواهند شد بالاخره، اما اون اسپشیال شدن کار ما یه لفظی داره که جلوتر بهتون میگم.
حالا خود اون سطوح افقی رو هم باید برای اون نماد خاص شخصی سازیش بکنی، یعنی در واقع یعنی مثلا برای داو جونز که ما اکثر دانشجوامون یا داو جونز کار میکنن یا دارن طلا کار میکنن، اینو بدونن که شاخص داو جونز آمریکا رو سقف سشن روز قبل، ببینید بچا سشن داو جونز رو از 16:30 الی 23 به تایم بروکر استفاده بکنید. 9:30 نیویورک الی 16 نیویورک در نظر داشته باشید، نه مثلا ساعت 24 به وقت بروکر، 23 به وقت بروکر میشه نه 24. اینو تو ذهنتون داشته باشید. اما ما یه گام فراتر خواهیم رفت، یعنی تحلیل افقی بخشی از کاری بود که ما تا این لحظه داشتیم انجام میدادیم، اما تحلیل عمودی قیمت که شامل تایم پوینت ها میشه که ما این تایم پوینت ها رو بر اساس آن چیزی که بک تستمون بوده، چیزی که از مارکت یاد گرفتیم، استخراج کردیم. البته که این تایم پوینت که براتون دارم میذارم رو تصویر، اینا تایم پوینت های دم دستی، یعنی چیز خاصی نیست. در دل ویدیو قراره اینا با دیتیل بپردازیم و اصلا تایم اینا نیستن صرفا. اینجا بعد ویدیو فکر می‌کنم دیگه مرز معامله‌گری شما تعیین میشه، چرا که همیشه بتونید احتمالاً یاد دادن که کجا بخری، کجا بفروشی، کجا حد ضرر بذاری، کجا حد سود بذاری، اما کسی بهت نگفته احتمالاً کی. و این زمانبندی که عملاً داره به شما راندمان بهتری میده و بعد از این ویدیو احتمالاً دیگه هیچ وقت چارتو نتونید به اون حالت آماتورگونه قبلی ببینید. اما چیزی که باید بهش دقت داشته باشی، من تمیز کنم اینی که باید بفهمیم این بازیگران دارن در طول روز تغییر میکنن و این بازیگران هر کدومشون یک پنجره، یک داستان، یک روایت و یک همپوشانی روایت دارن و وقتی که ما این روایت ها رو درست درک بکنیم میتونیم بفهمیم که وقتی یک روزی داره میاد مثبت میره بالا، یعنی اینکه تمام این بازیگران همپوشانی های مثبتی با هم دیگه داشتن و در واقع این همپوشانی این پنجره ها بوده که برای من این ترند رو ساخته. وقتی یک روز رنج پیدا میکنم میفهمم که این تایم پوینت ها هر کدومشون برای من باعث شدن که قیمت نوسان بالا به پایین داشته باشه، چرا که اتفاق نظر وجود نداشته در اون روز توی این چارت. و فراتر از آن تایم پوینت، اولویت اول ما باید تایم ویندو باشه. تایم ویندو قطعا اولویت اول بالاتر از تایم پوینت قرار میگیره، چرا که تو تایم پوینت بک تست گیری ضعیف‌تره. من اینو در ادامه توضیح میدم که چیه، فقط برای کسایی که پیشرفته‌ترن این نکته میذارم این وسط. یعنی شما اجازه نداری که بیای از ستاپت منهای زمان استفاده کنی، یعنی اسپیتوئلی که شما توی یه پنجره زمانی نامناسب پیداش کردی، احتمال استاپ خوردنش بسیار بالاتر از اسپیتوئل هایی هست که توی تایم ویندویی هستی که شخصا اومدی بک تست داری روش و حتی اگر استاپ هم بخوری میتونی اینو بر اساس اون استراتژیت اپتیمایز کنی در آینده. این تایم ویندو هم استاندارد جهانیش وجود داره برای من که من بهتون در ادامه ویدیو قراره بگم، هم میتونید تایم ویندوهای شخصی خودتون رو درست بکنید که باز همینو قراره با هم یاد بگیریم. بچه‌ها این خیلی مهمه، ستاپ ما عوض نمیشه، فقط زمان معنیشو عوض میکنه. یعنی ببینید شما یه اسپیتوئلی توی پنجره زمانی خودش که بک تستش گرفتی، یه سلاحیه که داری دستت که باش داری کار میکنی، همون اسپیتوئل با همون شرایط عین همون حالت توی پنجره زمانی که بک تستش رو نداری و اصلا نمیدونی باید چیکار بکنی، میشه یه عملاً دشمن تو. یعنی عملاً این زمانه که داره به پرایس اکشن وزن میده و اگه از کل این ویدیو این یه جمله رو برداشت بکنی 90% راهو رفتی. اما تا اینجا یاد گرفتیم که قیمت و زمان دو تا برادرن که شما نمیتونین رو اصلا جدا و سپریت داشته باشیشون و وقتی که یک روز رو شما میای فرای از آن چیزی که داره اتفاق میفته به صورت یک سلسله مراتب این شکلی میبینی، عملا داری یه پارت بزرگی از کار رو از دست میدی و اون زمانه و اینو نمیبینی اصلا. و وقتی که بدتر از اون مالتی دی کار میکنی، یعنی میای بین روزی کار میکنی با دیدگاه نوسان اسکلپ در اون روزی، اونجاست که کارو خراب میکنی، چون اصلا انقدر پنجره زمانی های مختلف اضافه شده رو قیمت تو که اصلا این اسپیتوئلی که اینجا مثلا زدی اصلا دیگه صادق نیست برادر من. این دیگه وقتی میریزه پایین به راحتی میاد استاپشو میخوره توی اون چیز، بعد میگه این چرا تو نرفت مثلا ریوارد 100 منو بده، مثلا میگم که یه روی پردازی بیشتر نیست. چرا که شما ندیدی این تایم پوینت اینجا عوض شده. این تایم پوینت وقتی عوض میشه به راحتی شما میتونه سناریوت ملغا بشه که تکنیک هایی که این معامله ملغا نشه و بتونم بهترین مصرف و از این معامله داشته باشم و تو همین ویدیو قراره یاد بگیرید. بچه‌ها ببینید پنجره زمانی جدید بدهی پنجره زمانی قبلی رو الزاماً صاف نخواهد کرد. بچه‌ها که دوره رو دیدن
اگه یادتون باشه یه جمله معروف داشتم که بازار بدهکار ما نیست، مارکت بدهکار ما نیست. خیلی به تعریف کردم و پول چای بچه‌ها، این دو تا چیزایی که خیلی میگفتم. این بدهی از کجا میاد؟ یعنی اینکه ببینید وقتی توی پنجره زمانی جدید باز شده، اینا بازیگرای خودشو دارن، حجم خودشو دارن، کار خودشونو دارن. عملاً که افرادی که اومدن توی این مارکت با اون افرادی که تو پنجره زمانی قبلی بودن فرق میکنن و الزاما این افراد قرار نیست بدهی این افراد رو صاف کنن. اگر این طرف رفته تو ضرر، اینی که اومده توی اینجا داره توی این پنجره زمانی جدید کار میکنه، دیگه براش اهمیتی نداره اون پوزیشن چی بوده. میتونه یک سناریوی جدید در همین پنجره آغاز بشه. واسه همینه که مارکت بدهکار ما نیست، واسه همینه که پنجره زمانی جدید پنجره زمانی قبلی رو بدهیشو پاس نمیکنه، واسه همینه که ما حتی در دی تریدینگ تو بیگ پیکچرمون هم معاملهمون رو توی آخر روز کلوز میکنیم. و میبینید بچه‌ها دلایل چقدر دارن به هم میچسبن. همه چیز چسبندگی شدیدی داره و اطلاع پراکنده نیست. آموزش باید شکلی باشه، باید یک ساختار به شدت مستحکمی باشه که کلمه به کلمش کلمه قبلی رو تایید بکنه. من برای اینکه مطمئن بشم شما این موضوع رو متوجه شدید، اینو تاکید میکنم در نظر داشته باشید. به عنوان یک مثال، بازی 16:30 تا 18 به وقت بروکر، یعنی همون 9:30 نیویورک الی 11 صبح نیویورک، یک پنجره زمانی میتونه مثلا برای ما باشه. اما خود این 16:30 تایم پوینت، تی پی تایم پوینت، البته تک پروفیت نیست، تایم پوینت. و به صورت مثال رأس ساعت 10 هم یک تایم پوینت که میتونه وقایع خودش رو داشته باشه که جدای از مطالبی هست که از پنجره زمانی پشتش داشته. یعنی یک سناریو و یک روایتی جدید که از ساعت 10 شروع شده و الا ماشاءالله که قراره اینجا یاد بگیریم این تایم پوینت‌های وسط رو با هم. حالا من با 4 تا قاعده میتونم ساعت‌های مهم بازار رو پیدا بکنم. البته این برای من بوده و این بر اساس روایت‌هایی که من داشتم تو کارم ایجاد شده واسم. اولیش بک تست بوده. یعنی من اومدم بر اساس سال‌های گذشته، بچه‌ای که حالا با من کار می‌کنم می‌دونم، از پرینت میگیرم میرم مطالعه می‌کنم این 4 تا رو. مثل کتابی که برای من نوشتاره، این کندلا واسه من حکم کلمه رو دارن. انگار دارم رمان میخونم وقتی که دارم اینا رو مطالعه میکنم و رمانیو میخونم که در طول سال گذشته زندگیش کردم، چون داشتم با همون 4 در طول سال گذشته ترید میکردم و این باعث میشه که ذهن من هر روز بیشتر یک شهود مکانیکال پیدا بکنه که بتونه موقعیت‌های درست رو از نادرست تفکیک کنه و بتونه روشون معامله صحیح انجام بده. و نحوه دومی که میتونم انجام بدم کارمو اینه که بیام ببینم در طول روز، خیلی نکته قشنگه بچه‌ها دقت کنید، اینکه قیمت در چه بازه زمانی اومد کف و سقفشو ساخت. خب این بازه زمانی برای من حکم یک پنجره زمانی پیدا میکنه. روش سومش اینه که من بیام ببینم مارکت از کجا شروع کرد این ترند رو، اون برای من یک حکم تایم پوینت رو پیدا بکنه تو بک تستم. و روش چهارم اینه که کاری نداشته باشم که سقف و کف کجا بوده، بیام ببینم کجا بیشترین نوسان شده، اون رو به عنوان یک تایم پوینت یا یک تایم ویندو شناسایی بکنم، یکم منو تمیز کنم. یعنی من اول میتونم بیام بک تست بگیرم، به یک سری ساعت برسم، یا بیام سقف و کف روز رو ببینم کجا تشکیل شده، اونجا بیام یک سری ساعت رو شناسایی کنم برای نماد خاصی که دارم انجام میدم، معامله میکنم روش، یا بیام ببینم این توی این نماد اصلا چه ساعتایی، چه تایم پوینت هایی میاد حرکتش اصلی قیمت شروع میشه، نه حرکت نوسانی قیمت صرفا، حرکت اصلی قیمت از کجا شروع میشه. این دوتا فرق دارن با هم دیگه. راه چهارم اینه که بیام ببینم که بیشترین نوسان کجا بوده، اون بشه برای من تایم ویندو و تایم پوینت من، حالا بسته به اینکه میخوام بس تایم ویندو در اولویت اول کار کنم یا در بس تایم پوینت کار بکنم. حالا طبق تجربه من روی طلا ما یک سری پنجره های زمانی داریم که اینها الان گلوبال ترین هان که من دارم به شما یاد میدم. از این دیتیل تر هم میتونم برم، یعنی داریم و قرار کار هم بکنیم با هم. تکنیک هایی هست که مثلا در میان خود 16:30 تا 18 ساعت 17 یه سری تکنیک های معاملاتی داره، یا خود مثلا ساعت 10 تا 13 که البته اینجا مقدار بد شده، خودش مثلا ساعت 11 رو داره. اینم ساعت مثبت 3 GMT بچه‌ها یادتون باشه. به تایم ایران چون ساعت تابستان و چیزو داریم، من نمیدونم دقیقاً چی به چی الان ساعت ایران حقیقتشو بخواین. این ساعت‌ها ساعت استاندارد کارگزاری‌های اروپایی هستن، یعنی شما همین الان چارت تو باز کنی این ساعت‌ها همون ساعت‌هاست منظورم. حالا یا میخواید چیزش بکنید ساعت استانبول رو در نظر بگیرید. استانبول با همون چارت بروکر تقریبا یکیه، یعنی تقریبا که 100% یکیه، چون با عقب جلو شدن تایم‌های تابستونی و چیز اینا عقب جلو میکنن، ولی ما چون عقب جلو میافتیم معمولا بین نیم ساعت 1 ساعت و نیم ممکنه جابجا بشه که نمیتونم الان لحاظش
بکنم، چون میخوام یه کار استاندارد انجام بدم اینجا. حالا برای داو جونز طبق تجربه این شکلی نیست. 3 پنجره زمانی مهم داریم که 16 تا 18 شروعش، 18 تا 21 میانش، 21 تا 23 پایانیش، که دوباره در دل اینها ما یک پنجره زمانی‌های مهم 17 داریم، 18 و 30 داریم و الا ماشاءالله که من باید توی چارت بهتون بگم، من اینجا نمیتونم اینا رو باز بکنم. و روی یورو یو اس دی بهتره که همین پنجره‌های بالا رو کار انجام بدید، اما تمرکز بیشترتون روی این باشه که از ساعت 10 صبح به بعدش رو به عنوان پنجره زمانی در نظر بگیرید. حالا وقتی من همراستایی زمان و سطح رو داشته باشم، اینطوری میتونم بیام بگم این تایم ویندو برای من حائز اهمیته و رسیدن به اون سطح قیمتیه که برای من مهم بود اونجا حائز اهمیته و داشتن این ستاپ مثلا SP12 که اینجا مثلا دارم این شکلی برای من حائز اهمیت میشود و این میفهمم که این تایم پوینته، دیگه تو تلاش نمیافتم. اون تایم پوینتیه که ستاپ من رو داره توی تایم ویندو قراره بسازه و اینجاست که من میتونم تفکیک کنم راندمان معاملات سودم رو ببرم بالاتر و میانگین معاملات ضرردم رو بیارم پایینتر، وقتی که من میتونم توی یک تایم ویندو تمیز کار بکنم. این همون معجزه‌ایه که میتونه به اون ستاپ‌های شما، سطوح شما، SP12 پرو BTB اضافه بشه و افزایش راندمان خودتون تو بک تستاتون قطعا خواهید دید. خب بچه‌ها با هم بریم روی چارت، اون صحبتایی که با هم کردیم رو روی چارت با هم کار بکنیم. این چون بهترین حالت به نظرم آموزش روی چارت، همه مطالبی که گفتیم خیلی ارزشمنده ولی بهترین حالتش اینه که روی چارت براتون کار بکنم. خب ببینید صحبت چی بود؟ بعد از اینکه مارکت توی بازار نیویورک بسته شد، یعنی میشه اینجا تقریبا 22.58 اینجا 22.59 میشه اینجا، این ریزشی که کرد اینجا بعد از بسته شدن بازار نیویورک بوده و اومده ریزش عجیب داشته. به کجا رسیده؟ به این کف. این کفو زده خیر. پس انتظار دارم این یک محدوده رنج باشه برای من، یعنی از اینجا به این صورت خیلی خوشگل برگشته و از بالا هم از عقب‌تر میتونم بگیرم چون یه محدوده بهتری دارم اونجا. این رنجه. حالا دوباره تو دل این چون میخوایم معامله بزنیم مجبورم که برم توی دل این داستان. حالا اگه من زوم اوت کنم ببینید کجام، من اینجام الان و عملا داریم توی یک رنج عجیب غریبی که شاید خیلی ترید نمی‌کنن، ولی چون ما به واسطه علمی که داریم می‌دونیم که اینجا همیشه یه سری حرکت‌های خیلی قشنگی زد، پس میریم تو دلش و می‌خوایم کارو با هم انجام بدیم. البته که در طی همین صحبتایی که من داشتم می‌کردم تا الان ببینیم چه اتفاقی افتاده از اون بالا. مارکت با گپ مثبت باز شده، رسید دقیقاً به بک تو بریک ایون این کندل اینجا. ببینید این محدوده که اینجا بریک ایون، این شادو رو می‌بینید اینجا، این میشه بریک ایون این. اومد تو دل این اوردرها سوار شدن. حالا اگه می‌خواید لیمیت وارد نشی که به نظر من برای بچه اموتور اصلا لیمیت سمه، چیکار می‌کنی؟ می‌بینی SP12 داره بهت میده، ریزش داره میکنه. پس عملا ما یه دونه SP12 خوب با یک ریوارد یک خوب اینجا گرفتیم و از همینه که اینجا یه مقدار برگشت داشتیم بالا. حالا این دوباره چیکار کرده؟ ساختار در هم تنیده مارکت. ساختار در هم تنیده مارکت به ما چی میگفت که حالا که این اومده به این سطح رسیده، خود اینجا یه SP12 به شما نداده؟ بله داده اینهاش. و خود اینجا تارگت یک نداده؟ بله داده. تارگت یکش میشه اینجا تقریبا. دقیقاً دو تا تارگت یک رو هم افتاده بودن که از اینجا برگشت خورده قیمت. حالا دوباره اومده به همون محدوده یه واکنش داده، ببینید ایناش به محدوده SP12 و دوباره ریزش شروع کرده. توی این نقطه من دارم به یه اج بایرها نزدیک میشم، اما از اون ور نباید ذهنم لنگر بندازه که الان چون دارم به یک اج بایرها نزدیک میشم پس احتمال برگشت زیاده. الان ساعت 2 به وقت استانبوله که تقریبا یعنی دقیقاً با چارت برابری میکنه، نکنید 2 که من میتونم تا 1 ساعت آینده بگم که این محتملاً اینجاها خواهد بود. ما نمیدونیم بچه‌ها چه اتفاقی میفته، ممکنه بریزه پایین. این اگه بریزه پایین من میتونم با شرکت بکنم، اما این ندارمگرایی باعث میشه من الان دیدگاه سلرها رو دیدم، حالا میرم دیدگاه بایرها رو میبینم که اونا دارن به چی فکر میکنن. اینا یه SP12 از اینجا داشتن، یه تارگت یک اینجا گرفتن ازش، دوباره SP12 رو از بالا بگیرم، این از پایین بگیرم تا این بالا، دوباره آره یکشون رو ببینید چقدر تمیز، دیوانه کننده است. SP12 میجر موو نیست، تو رو خدا با میجر موو یعنی این میجر مووه، این میشه یک لگ. تارگت میجر موو اینجاست، میجر موو SP12 نیست، اشتباه نگیرید با چیز. این یک چیزی است که یه چیزی هستش که من شخصی استفادهش دارم میکنم. من هیچ جایی ندیدم این SP12 اصلا هم چیزی وجود داشته باشه معادلش. یه جوری بوده که بر اساس بک تست زیاد به دستش آوردم و این تارگت رو اینجوری به دست میارم. یعنی میجر موو من، میجر موو پورصمدی اینه، میجر موو
استاد البروش اونه و اون رو توی مارکت داو جونز توی محدوده 16 و 30 الی 23 باید بیشتر استفادهش بکنید و برای سوینگ باید بیشتر استفادهش بکنید ترجیحاً. ولی وقتی من میگم SP12 یعنی یک موقعیتی که به من اجازه میده من توی چند دقیقه است این کلا 9 دقیقه است من تو 9 دقیقه تارگت بگیرم. خب این چیزو ما نداریم توی کورس ها، شما بگردید نداریم همچین چیزی توی این کورس ها، تو هیچ کورسی نداریم که این شکلی تارگت بگیرن. اینقدر واضحه و اینقدر کلیر باشه داستان. بچه‌ها ببینید چیزی که از بک تست شما در نیامده باشه عملاً مال شما نیست، یه امانتیه که من به شما دادم. ببین مثلا استاد البروش همونجوری که گفتم میجر موو خوشو داره، من مثلا با SP12 میجر مووامو پیدا میکنم عملاً و تعداد میجر مووهام زیاده به خاطر اینکه SP12 رو من تریگرهای خیلی خوبی میده. اما چون من اینو به شما دادم، چون میجر موو یاد گرفتید یا هر چیز دیگه ای رو عملاً تا وقتی بک تستش نکنی مال تو نیست. زمانی میتونی بگی من SP12 مال منه و میتونم باش کار بکنم که انقدر بک تستش بگیری که بهش اعتماد کنی. صرف آموزش دیدن شما فقط دیدی، تموم شد دیدی، اما اعتماد از بک تست میاد. شما بری ببینی من چی گفتم، انقدر کار کنی روش که بهش اعتماد پیدا کنی. به محضی که اعتماد پیدا کردی اون ابزار مال توئه دقیقاً دیگه. حالا عقب‌ترش چی دارم؟ عقب‌ترش هم این لگ سعودیه رو دارم. یعنی اومده یه لگ سعودی داده، پس به من اجازه میده که اگه بایرها بخوام وارد بشن، اگر هم اینجا رو از دست بدن، اینجاها رو برای سوینگ داشته باشن، یعنی سوینگ اسکالپی به سمت بالا داشته باشن همراه خودشون. حالا چیکار میکنیم؟ من چون هیچ نوسان عجیب غریب اینجا میبینم که داره میکرو کانالی به من تارگت میده، یعنی میاد به سمت نزول میره. ببین من زوم این تر میکنم رو چارت، ببین الان اگه میکرو کانالیشو میزدم میذار دیر شد، یعنی تا اومدم بگمش دیزار دیر شد، اب نداره. این میشد میکرو کانالیش. الان ریوارد تا اومدم حرفشو بزنم در از یک دقیقه رفت ریوارد 3 و 4 و 5 و 6، اب نداره، اصلا هیچ جداست ندادیم. می‌خواستم بزنمش ولی دیگه توضیحات زیاد شد نزدمش. الان وارد این محدوده شدیم. این محدوده میتونه برای من اگر سیگنال برگشتی روش ببینم، چون توی این محدوده رنج هستم، به من تارگت بده. خب تارگتش چجوری میده؟ منتظر میشم این 30 ثانیه بسته بشه، تکلیفش رو مشخص کنم. من ویدیو رو سعی کنم کراب شده بذارم که زمان شما دست نره. بریم ببینیم چه اتفاقی براش میفته این کندل. خب بچه‌ها ببینید الان کندل بسته شد و ما یه گپ اینجا داریم. من اینا رو بذارید کلیر کنم چارت رو. خب ببینیم به این کف الان یه واکنش مکس داده. اگر این واکنش مکس رو بخوام بگیرم، میتونم بگم آقا این لیت این ترنده، یعنی اومده چیکار کرده؟ برای ما موقعیت بای ایجاد کرده. من عددانش رو بزنم زودتر. ببینید یه موقعیت بای ایجاد کرده. من میتونم به صورت 1 2 3 از اینجا معامله بگیرم. منتظر میشم سیگنال دوم رو وارد میشم. الان این سیگنال اول بود بچه‌ها، اینجا رو میبینید سقف زد، این سیگنال اول بود. اگه بیاد سقف بعدی رو بزنه میشه سیگنال دوم من و اون سیگنال دوم رو میتونم بایشو بگیرم. من اسک لاین هم اضافه کنم، اگر البته نه دست ندم معاملهشو تا این اسک لاین اضافه میکنم. اصلا اینجاست یه ذره این بره بالاتر، من میتونم بایشو بزنم، نرفت بالاتر، چه بهتر که نرفت، نزدیمش فعلا. چه گرفتید شد سیگنال اول ویدیوی تو همه ویدیو فکر کنم گفتم، هم پروبیتیوی گفتمش، هم مخصوصا تو میکرومپ. تو میکرومپ باشه، میکرومپ دیوانه کننده است. میکرومپ خیلی دیوانه کننده است، یعنی اصلا شاید بگم یکی از تمیزترین ستاپ هاست برای ورود. بیراه نگفتم ولی نیازمند تجربه است. یعنی اول باید SP12 رو طرف زده باشه که بیاد چیزو بزنه. مثلا SP12 رو زده باشه چیه؟ ببینید الان این ریزش مگه SP12 نیست؟ خب اگه اینو نفر SP12 بگیره، تارگت این SP12 میفته اینجا. پس احتمالاً اینجاها بخواد بازی بکنه. واسه همینه که ترجیحاً بهتره واسه سیگنال بعدیش اینجا وایسیم، چون شاید اینجا رو بزنه و سیگنال برگشتیش بتونیم سود خوبی بگیریم. اد پین لاین رو میزنیم، ببینید افتاد رو چارت هم اد پین لاینم. این میشه محدوده وارد شدن من. حالا من سعی میکنم باش حرکت بکنم. این که کلوز کرد بیام این بالا اوردرش رو بذارم. البته فکر کنم ست پن نکنه الان. بله ست پن نمیکنه چون خیلی نزدیک به قیمت بودم. باید همون دستی وارد چون الان خیلی نزدیک به قیمت دارم وارد میشم. خب رفت بالاتر، من بایشو میگیرم. یکم استاپم بدجاست، بعد اسپرد رو لحاظ کنم. اگر این استاپ بخوره من موقعیت ورود دومم وارد میشم. حالا چیکار میکنم؟ اینو میکشم بالا. اصلا کاری با چیز ندارم، با تی پی ندارم. تی پی الان فعلا وقتش صحبتش نیست. فعلا داریم ورود به معامله رو با هم کار میکنیم. خروج معامله خودش یه امر جداییه. حالا اگه رو طلا داشتم معامله میکردم، اسپرد یه روی این ساعت این شکلی نیست. حالا اگه فرصت بشه میریم رو طلا هم کار میکنیم الان با هم دیگه. راست اینم همون چیزه. 5034 تا ویدیو قبلیه که فکر کنم 2500 تا سود کردیم توی ویدیو میکرومپ و همه‌شو دادیم به خیریه. اگرم بازم اینجا سود خوبی حاصل بشه، شرکت حاصل بشه،
اونم بازم میدیم به خیریه و اصلا هیچ کدوم از این سودا که من تو ویدیو میگیرم و برای خودم برنمیدارم. و تارگت، ببینید تارگت این شکلیه. به صورت اگه بخوام دقیق بگیم عملا ریوارد این بود دیگه. ببین یعنی میکرو مپ میشه این. خب آره 1 آره 2 3 و میشه اینجا. ولی چون اسپرد توی الان این ساعت روی این نماد مثلا 3 خیلی نشون داده میشه، مجبوریم اسپرد دارم لحاظ بکنیم. یعنی عملا تارگت ما میشه ریوارد به علاوه اسپرد. من اینو میندازم و میندازمش رو نقطه ورود. این میشه. حالا از اون ورم یه سپی میتونم به سودم اجازه رشد بدم که از این ور استاپم رو جبران کنم. تارگت اسپیتوئل خب میفته دقیقاً رو استاپ من و احتمال اینکه استاپم بزنه خیلی وجود داره که بیاد بخواد تارگت اسپیتوئل رو کامل کنه، ولی احتمالش هم وجود داره که نکنه. چرا؟ چون ممکنه روند خستگی باشه و این اگزاستشن گپ باشه. پس من دارم در هر لحظه روی لبه ای از احتمالات معاملات ما انجام میدم، بازی میکنم با معاملاتم و مهمترین قسمتش که ریلکس دارم کارم انجام میدم. این مهمترین پارامتر رو معاملات. زمانی که بخواید معامله بگیرید ببینید خیلی هیجانی بشم، آی الان چه اتفاقی داره میفته، من سودم چی شد، سودم چی نشد. این سود اصلا نباید برات مهم باشه. الان مثلا این چقدره؟ میشه 1% اکانت 5000 تا میشه $53. هر موقع که هیچ سنسی نداشتی به اون معاملات، یعنی داری با منطق فکر میکنی حداقل. خب این تارگتشون رو زد، یعنی عملا اومد تارگتون رو کامل کرد. نقطه ورود بعدی هم من قراره وارد بشم. چون یه جمله صحیحی که فکر میکنم به خاطر فضای مجازی بی در پیکر داره به حاشیه رونده میشه و به چشم شعار بهش دیده میشه، این جمله است که شما نباید به سود و ضررت حسی داشته باشی. بچه‌ها این جمله به شدت درسته. وقتی داری ترید میکنی بعد ببینید اون خونسردترین آدم اتاق کیه. اگه تویی داری کار منطقی انجام میدی، اما اگه هیجان داری با بالا پایین شدن این سود و ضرر داره، نه که بچا بی حس باشید، اون حسه وجود داره، خوشحالی وجود داره، ترس وجود، ولی وحشت وقتی داره میاد سراغت، طمع وحشت داره میاد سراغت، این بدون که عملا داری با پول شام شب داری معامله میکنی، نه با پولی که بخوای باهاش یه راندمان درست بسازی. چون میشه این سیگنال اول، سیگنال دوم، سیگنال سوم میشه بعدی که من عددانیشو میزنم، منتظر میشم که به من اجازه ورود بده. چون داره تارگت اینو کامل میکنه. ببینید این اسپیتوئل است، تارگتش ببینید دقیقاً میفته اینجا. من این تارگت رو تاچ کرد، من زدمش چون من موظفم بزنمش و میتونم نزنمش، صبر کنم تارگت رو بزنه و بعد بزنمش، هیچ ایرادی نداره. اون یه انتخاب، این دومین انتخابمه و هر کدومش میتونه توی برآیند ژورنال من لحاظ بشه که این کارو انجام دادم این شد، اون کارو انجام دادم آن شد. پس هیچ کار غلطی وجود نداره، هیچ کار درستی هم وجود نداره اگر تو کانتکست کار انجام بدی. نمیگم هر کاری دلت بخواد بکنی اون کار درسته یا غلطه، نه، اگر در کانتکست این کارو انجام بدی، بدونی داری چی کار میکنی، بدونی که ممکنه این اگزیشن گپ باشه و من میخوام سیگنال دومشو وارد بشم، ممکنه بخوام سیگنال سومشو وارد بشم، بالای این میشه سیگنال دوم من. عملا میتونیم بگیم این وارد شد، این استاپو داره میذاره روی سطح بالا، داره میذاره، بعد بزنمش بچه‌ها درستش کنم، بزنمش روی چیزش سطح پایین، میشه دادن تی پی رو هم حذف میکنم. خب سیگنال اول میشه این بالا، بعد میشه این بالا، بعد میشه این بالا. پس چون موقعیت خیلی داره تمیز در میاد، من سعی میکنم که اینم آماده داشته باشم. فعلا میتونم 1% دیگه روش ورودم رو انجام بدم. خب در واقع سیگنال سوم هم صادر شد، اینجا با اینجا برابری کرد. البته دو جونز الان برای اینجا مثال خوبی نبود، من میزدم بذارم این برم رو طلا، روی این ساعت براتون مثال بزنم. روی تایم فریم دقیقه طلا ما یه ریزش عجیب داشتیم دیروز، خیلی خوب، یعنی عجیب که نه، یعنی خوب، همش SP12 هم در مسیر سودای خوب. میایم توی دل امروز، توی تایم اقیانوسیه هستیم و داریم چی میبینیم؟ یک رنجی که از این الگو شکسته شده، بک تو بریک ایون کرده به همین SP12، یعنی SP12 این الگو رو شکسته، الان روی ریوارد 2 و دارن عشق میکنن. SP12 بعدی اینجا ساخته شده، اونا رو ریوارد چندن، اونا رو ریوارد 3 و همینطور داره SP12 پشت سر هم میده. پس من چیکار میکنم؟ SP12 آخرم میشه اینجا که اینایی که روی این SP12 الان وارد شده اند متاسفانه اونم رو ریوارد 1 چون اینو میگم متاسفانه چون دارن تارگتشون رو میخورن. من یکم دیر به این روند رسیدم، یعنی مشغول دو جونز بودیم، اینجا رو ندیدیم. اینور شیرین‌تر داره حرکت میکنه تا اونور خیلی شلو بله مثل طبق معمول. تو این ساعت انتظار حرکت عجیبا نباید داشته باشیم از دو جونز توی این ساعت ها. پس چیکار میکنم؟ میام با همین SP12 دیدگاه هم رو میچینم. دیدگاه هم چجوری چیده میشه؟ اینی که من چند SP12 پشت سر هم خوب داشتم،
نقطه ورود اصلی اینجا بوده و اینها الان تو سودن. اینا اگه سیو سود بکنن یه مقدار ممکن اصلاح به سمت بالا بده، چون اینجا یه اسپیتوئل خوب دارم که یک بار ریوارد یکیشو داده، یک بار دو بار ریوارد یکیشو داده و این داره به این محدوده ها میرسونه خودشو، یعنی به این محدوده ها. حداقل تارگت اولش، یعنی نقطه اولش اونه. بریم ببینیم اونور چه خبره. اونور هنوز داره برای خودش یه چرخ میزنه، اونو خیلی شله. فعلا ما در حد یه تارگت 1-2 میبندیمش، زیاد برامون اهمیتی نداره، خیلی شله، یعنی اصلا آموزشش هم زیاد جذاب و منطقی در نمیاد. بهتره روی اینجا که حداقل شیرینی وجود داره ببینیمش. بچه‌ها من اینجا میتونم یه ادوانس بذارم و این رو باهاش سعی کنم سل بزنم، چون اومد یه بی تی بی خوب به این داد تا این تارگت حداقل، و من اینو فعلا برش میدارم تا هر نحوه حرکت قیمت رو ببینم چه کاری داره انجام میده. من اسکلاینش هم اضافه کنم. طلا کلا خب حرکاتش شیرین تره دیگه روی این ساعت ها، تا باز شدن بازار نیویورک کلا شیرین تره طلا توی حرکات این شکلی. بخوای نوسان پشت سر هم ازش بگیری تو 24 ساعت کلی روز تارگت خوبی بهت میده که الان در عرض 1 دقیقه به تارگت یکمون رسیدیم. اون داره فعلا سر جای خودش بازی میکنه. اولا ضرر اونم جبران کرد، اینم برد تو سود $100. اون 1 2 3 داون دیگه. ببینید اینجا رو میبینید، 3 پوش داون، 1 2 3 بعد اینجا ایجاد کرده و اگه اینو بزنه من دیگه باش کاری ندارم، یعنی اصلا فعلا قهر میکنم باش و چون نمیفهممش. اگه بخواد تارگت 1 حداقل بهم نده، حداقل تارگت 1 بهم بده که بدونم تا بک تو بریک ایون برگشتی و استاپمو زدی، یه منطقی پشتت ببینم. اگه منطق پشتت نبینم، یعنی من نه که منطق نداره، من الان من درک نمیکنم منطقش چیه اگه این منطقه رو نبینم. خب بچه‌ها ببینید الان اگر این ریزش بکنه من میرم اونو میبندم. چرا میبندم؟ چون الان وضعیت جنگیه و خبرهای جنگی میاد. الان طلا نسبت به جنگ حساس شده و با خبر منفی جنگ میریزه. ببینیم چه اتفاقی براش میفته دیگه. شادوهای خوبی دارم اونور میبینم، یه بالا بزنه اونم یه پایین بزنه، یعنی طلا پایین بزنه این بالا بزنه. بهترین موقعیت خروج روی ریوارد 1 از اینه و فیلی کردن این معامله نصفش و ادامه ریزش با طلا. تارگت 1 رو بزنه حداقل، داره به بریک ایون این یه مقدار واکنش‌های ریزشی میده، احتمال برگشت وجود داره الان از این. پس ترجیحاً روی سیگنال سل کلی میمونم. چیکار میکنم؟ اینو نصفشو میبندم. چرا؟ چون اینجا بی تی بی دارم میبینم. اصلا بذار اینو کلا ببندیم بریم رو طلا خیلی جذاب‌تر داره حرکت میکنه کلا، یعنی تعداد معاملات بیشتری میتونم براتون بگیرم توی زمان محدودتر. یه منفی خوردیم، 2 تا مثبت و اینجا تقریبا 23 تا رفتیم تو سود فعلا. اون رو با هم چک میکنیم. نکنه رفت آر یکیشو زد، اینم داره باش میره. حتی میتونیم الان بریم برای حجم اضافه کردن روی میکرو مپ این، یعنی من یه سل 2% دیگه اینجا بزنم. بچه‌ها ببینید اومده یه SP12 زده، تارگت 1 داده و پشت بندش ترند ریزش میبینم. اومدم شادو دیدم و دقیقاً همون سیگنال میکرو مپیمو یه سیگنال اول ورودم، سیگنال دوم. ببینید سیگنال اول میشه زیر این کندل، سیگنال دوم میشه زیر کندل بعدی. اونجا ورود بعدی رو انجام دادم. اینطوری میتونید باش شیرین حرکت کنید. اینم فعلا رو ریوارد یکیش برای خودش بازی میکنه دیگه، کاریش نداریم، فعلا ایگنورش میکنیم، کلا ولش کنید. خب بچا داریم به 2 و 30 نزدیک میشیم. 2 و 30 رأسیه که یه فشار به مارکت قراره بیاد. اون فشار اگر الان نزولی باشه من میتونم انتخاب کنم که آیا الان توی این اج ببندم معامله‌مو تو سود، انتخابه، یا نه نبندمش بذارم اگه فشار نزولی همراه من بود سود خوبی بتونم باش بگیرم. اون موقع چی؟ اینه که اجهای زمانی اضافه شدن به اجهای قیمتی و اینجوری من چارت رو شبیه یک فلوی مربع تو ذهنم میبینم. الان نیازی چارتتون رو شلوغ بکنید، فلو بکشید رو چارت همش، ولی این تو ذهن من وجود داره. میدونم من مثلا 1 دقیقه دیگه، این 52 ثانیه دیگه ممکنه یه فشاری توش وارد بشه. حالا این فشار ممکنه سودی باشه، الان بزن جفتشو ضرر بزنه، یعنی جفتشو استاپ بزنه. مثلا این منطقیش اینه که اگر میخوای یه حرکتی بزنی میتونی اینجا مثلا نصفشو ببندی که اگه فشار سودی بود تو از اذیت نشی. یعنی به فرار نریم. می‌خواستم برم بگم که گفتم اذیت نشی. خب اینم رو آر 2 شه. ببینید اینجا من میام تمیز کار میکنم، اینو میبندم که یاری کنه، از پایین ببندمش اینجوری بهتر. اینو میبندم چون ممکنه توی این 5 ثانیه بعدی
این بیاد استاپ بزنه ممکنه خوب بره پایین، ولی من سعی میکنم سودمو سیو کنم، چون به اعتماد به نفس میده این سوده. وقتی این عدد داره میره آروم آروم بالا به من اعتماد به نفس میده. چرا با یه ضرری که احتمال داره تو وارد بشه من که خودمو اذیت بکنم؟ تا اون تارگت پایینیمون که اینجا بود یکم دیگه راه داره. حالا ببینید اینجا چیکار میشه که چیکار قشنگی میشه کرد. شما میتونی ریوارد 3 نصف مهلت رو ببندی. ببین هاف کلوس الان چی شد؟ با یه دونه از این سه تا ریوارد اون معامله بیمه شده. ببینید من برم رو استیتمنت هم، ببینید اینجا اومدم $162 سود گرفتم، 1/3 الان تو ضررم. ببینید اینجا رو ببینید، اگه ضرر بخورم $48، یعنی 3 برابر سودو گرفتم، یه $48 اگر ضرر بخوره ضرر میکنم، میشه 1/3 آخرین سودم. این مزیت هاف کلوزه، بدون اینکه معامله رو فری کنم، چون این فری ممکنه بک تو بریک ایون این باشه، ممکنه بیاد به بک تو بریک ایون خود اسپی برگرده. اینجاست که من دیگه خیالم راحته، نصفشو میبرم رو ریوارد، سود خوبی گرفتم ازش و میام خیلی منطقی با چارت حرکت میکنم، هیجان زده رفتار نمیکنم، چون این قرار نیست تا ابد بره پایین، قرار نیستم تا ابد بره بالا و این نوسانات داره تاچ میکنه هر دو سود در ضررهای مختلف رو. بچه‌ها ببینید رسیده به اون محدوده، من اینو فول کلوز میکنم، داره به من برگشت میده. ببینید رسید به اون محدوده، من ادلاین رو میزنم، شروع میکنم بای زدن با این محدوده، چون داره به من موقعیت خوب میده، یعنی منتظر بای میشم. الان وارد اون 30 دقیقه 2:30 الی 3 شدیم که میخوایم ببینیم ترند به کدوم سمته. الان سیگنال اولش اینجا یه ریزه وارد شده، سیگنال دوم سوم ثبت میکنم که بتونم بهتر وارد بشم. خود این یک اسپی که دیر وارد شده، یعنی دیر اومده تو داستان. اینجا یه اسپی سر راه هم دارم، اما اینجاها برای من محدود است که من میتونم برای رایزینگ وج این فکر کنم، باشه فالینگ وجش اشتباه گفتم، فالینگ وج فکر کنم، پس باهاش حرکت میکنم به سمت پایین، سعی میکنم قیمت رو یه گوشه خفتش کنم برای این نیم ساعت، نه برای کل روز. یه چیزی بهتون بگم، ببینید اینجا نیاز نیست فکر کنید که الان اینجا من ریوارد 3 رو بستم تو ذهنم، برای هر کس برای خودش این دو ریوارد الان از دست رفت. این 2 ریوارد خیلی الان توی مثلا فضای سوشال میدیا بریم، من 2 ریوارد 3 ریوارد 4 ریوارد بچه‌ها من سود کردیم، کانال سیگنال فلان حرفا، بریزید دور. الان اینجا ریوارد 5 گرفتیم، اون ور ریوارد 1 رو گرفتیم، اون ور اصلا چی شد راستی؟ ببینید از کلوز ما برگشت به نقطه چیز. چرا؟ چون این خودش بک تو بریک ایونه، این خودش احتمال برگشت رو داره، پس نقطه خروجمون هم اینجا نقطه خروج تمیزی بوده. حالا اینجا منتظر برگشت میشم توی این محدوده، منتظر بایر میشم که این سلرایی که اینجا دارن تو تله میفتن رو توی این نیم ساعت خفتشون کنیم یه جورایی. فقط کلیدش اینه که با آرامش کار انجام بدید، هیجان انجام ندید. هیجانی عملا سیگنال دوم اینم ساخته شده دیگه، این سیگنال دوم میشه. اگه این سیگنال اول بگیریم خیلی سخته که اینجا رو من سیگنال اول بگیرم، چون درجا ریخته، میتونم این هنوز سیگنال اول بگیرم، خود اینجا رو سیگنال اول بگیرم، ولی چون تری پوش داون الان مد نظرم، ببینید من 4 تا جای ممکن زوم این میکنم بفهمید منظورم چیه. ببینید یه پوش پایین، 2 پوش پایین، اگه 3 پوش پایین بده اونجا سیگنال خوبیه، یا اینجا دیگه پوش پایین بهم نده، بیاد بالای این کندل بسته بشه، این خودش یه نقطه ورود خوبه. اون ستاپی که تقریبا میخوام داره شکل میگیره، من بایش رو میزنم، استاپ رو مقدار درست لحاظ میکنم، بعد اگه نیست همینجا فرق نمیکنه مثلا اینم میارم میذارم فعلا اینجا، همینجا الکی پاکش میکنم مثلا. چه دیدی چقدر خوشگل 2x رو فعال کرد؟ این مامل 2x میداشتی الان ریوارد 3 تا میگرفتی توی همین چند ثانیه، ولی این میشه یه جورایی آربیتراژ طور که نمیشه انجامش داد. این شادو یکم خطرناکش کرد برای ریزش، شادو بدیه واسه ریزش، اگه فید نشه استاپ میخوره. بله استاپ خورد، چون اصلا کندل قشنگی بود، ولی من هنوز روی سیگنال بایم هستم، یعنی اینجوری نیستش که تغییر دیدگاه داده باشم، اتفاقا شدیدتر روی دیدگاه بایم هستم، چون این محدوده هنوز محدوده قشنگه، این محدوده پشت هنوز اسپی 2 اینجا محدوده خریده و من توی این محدوده ساعتی توی این محدوده انتظار ندارم مگر یه ربع دیگه بخواد بیاد اینجا چیز انجام بده، تا اون موقع هنوز انتظارم سوده. پس چیکار میکنم؟ تا بسته شدن این کندل ثبت میکنم که شد، اینو میکنم 2% و بایم رو باش میزنم، استاپ این پشت و تیپی هم فعلا 2، تیپی رو فعلا حذف میکنم. نوسانات ساعت 3 داره وارد مارکت میشه کم کم، چون یه ذره همپوشانی دارن دیگه، اون از نظر چیز فشاری داره، کم کم مارکت هیجانش از نظر نوسان بیشتر میشه.
وضعیتمون هم این شکلیه تا الان. یه دونه اینجا استاپ داشتیم، بعد اینا رو انجام دادیم، اوکیه وضعیت. و راستی چیز داجون چیکار کرد؟ داجون استاپ میشد اگر اینجا نمیبستیمش، حد ضررش میخورد و اون دوتا سوده که گرفتیم پرپر میشدن. رو ریوارد آره یکی این هستیم، تارگت دوشو من رو تارگت دوش هالف کلوز میکنم اگه بده بهم. این دیدگاهه فراموش نکنید. یه اینجا بود 1 2 3 داون که من به خاطر بحث میکروکانال زودتر وارد شدم اینجا، به خاطر همونه. رو ریوارد یکیش نبستم چون آره دوشو میخواستم تقریبا و استاپشو خورد، چون 1 2 3 داون رو یه مقدار زودتر وارد شده بودیم. ایرادی نیست بچه، اون ستاپیه که من تو ژورنالم میذارم که من روی سیگنال دومی وارد شدم که فقط روی پوش 2 وارد شدم. این باعث میشه که من بدونم در نهایت رو پوش 2 وارد بشم خوبه یا نشم خوبه توی این تایم. این میشه ژورنالی که بعد از اینجا نمیتونی بفهمی اینجا این استاپ خورد، اینجا نمیتونی بفهمی که این اشتباه بود پس من رو پوش 2 وارد نشم. نه، شما باید مثلا 100 تا رو پوش 2 وارد شده باشی که بفهمی که این ستاپ غلط بوده، مثلا نباید وارد میشدم. ولی وقتی که رو 100 تا وارد بشی ببینی که سیگنال خوبی داری میگیری، پس هیجان رو بذارید کنار، کارتون رو بکنید، ژورنالتون رو بنویسید، ببینید دارید چیکار میکنید با روند کارتون. بچه‌ها ببخشید این ریوارد دوشو گرفته، مثلا حواسم نیست، ساعت 2:30 2:50 شبه، مثلا حواسم نبود، ببخشید دیگه واقعا این ریوارد دوشو گرفته و من اونجا فیلی می‌کردمش. اب نداره دیگه، اینم استاپ بخوره حقمه، اصلا دست نمیزنم بهش، واقعا ندارم، اصلا حواسم نبود من ریوارد درست کنم. میشه تنبیه من که اون هاف کلوزو نکردم. شینم داره بی تی بی اینو میده، ببینید چقدر تمیز، چقدر تمیز. آره دوی اون افتاد رو بی تی بی این. گفتم چی بگه؟ جو زیبایی و محو شدن در این زیبایی. کار توی محتوا کنه این شکلیه دیگه. توی محتوا وقتی میکنی، چون نصف حواست فقط بره که مخاطب درست درک کرد آیا چی شد، ولی خب وقتی خودت داری کارتو انجام میدی دیگه این چیزا رو نداره. یعنی همه چی حواست از دقتشو داری انجام میدی، نیازی نیست انقدر سوتی مسخره بر خود بدی. ولی خب فدا سرتون، این که اصلا اکانت شماست، این 5000 تاش هم بره فدا سر همتون. ولی آدم تو هر تایمی، من 15 و نیم سال الان چه داریم 16 سال گذشته از تریدم، ولی ته دلت میگی بابا نکن، چرا اینجوری میکنی؟ درست اینو بکش پایین، آره دوتا بگیر دیگه، داری چیکار میکنی؟ تو دیگه نکن. بعد این تو دیگه نکنه همیشه تو ذهنتون هست، هر چقدر که میرید جلو میبینید که این تو دیگه نکنه بیشتر هم میشه. بچه‌ها دقت کردید من بعد از 16 سال کار کردن دارم هی به خودم میگم آقا نکن، تو دیگه نکن، تو دیگه چرا؟ و این صدای قرار نیست خاموش بشه. این همون مرزیه که شما ببینید خونسردی تو حفظ کردی ولی خودت هم مذمت میتونی بکنی، ایرادی نداره، چون انسان جایز الخطاست. اما تریدر حرفه‌ای یک انسان جایز الخطای با انضباطه که میتونه با این انضباط و یادداشت کردن اشتباهات خودش هر دفعه این جای این اشتباهات رو تنگ‌تر کنه. الان به محدوده آره دومون رسیدیم و اینجا میتونیم هالف کلوزمون که نزده بودیم رو الان اینجا بزنیم اگه عین بچه آدم تا اینجا بره. و از طرفی الان 7 دقیقه دیگه مونده تا پنجره زمانی ساعت 3. من اونجا الان موظفم دیگه عکس العملامو سریعتر توی این 7 دقیقه انجام بدم. خب این رو آره 2 تقریبا دیگه رفت، ما دیگه تنبیهمون رو بپذیریم. من تنبیه شدم دیگه. هالف کلوز زدم. ببینید الان بچه‌ها 120 تا تو سود اونور 100 تا ذخیره کردم. حالا اگه بیاد این استاپ بخوره، ببینید 50 تا استاپ میخورم ولی 100 تا ذخیره کردم. اینجوری دیگه ریسک فری هم نکردم که استاپمو بذارم اینجا ممکنه بیاد اینو بزنه و برگرده. این میشه کار قشنگ. رو ریوارد 3 دوباره هالف کلوز میکنم. خب دوباره هالف کلوز میکنم، 76 تا دیگه ذخیره شد. حالا اگه استاپ بخورم 24 تا استاپ میخورم. ببینید وقتی ریوارد 3 هالف کلوز میکنی 3 برابر استاپی که الان موجوده رو قراره سود ذخیره کنی. ببینید 74 تا 24 تا 100 تا رو ریوارد 2 یه دونه استاپ میشه 50. فرمولش رو تو ذهنتون بچینید دیگه. بچه‌ها این نکته خیلی بی‌نظیر و مهم بودا. بستن نصف معامله رو سطح تیپی 2 و 3 عملاً بیمه‌ایه که تو داری برای خودت صادر می‌کنی که بتونی احتمالاً 2-3 برابر این حق بیمه‌ای که داری پرداخت می‌کنی رو سود بیشتر کسب کنی. حالا حق بیمه چقدره؟ وقتی رو تیپی 2 می‌بندی حق بیمه میشه نصف این تیپی 2، وقتی رو تیپی 3 می‌بندی میشه 1/3 این تیپی 3. و از این فرمول بهتر تو مدیریت سرمایه وجود نداره. یه کار فاجعه‌ای که من می‌بینم انجام میشه اینی که حد
ضرر رو بعضی از بچه‌ها برمی‌دارن میذارن رو تیپی 1 و 2 شون، معامله که میره تو سود. این حرکت یعنی که من به تحلیلم هیچ اعتباری نمیدم. چرا که بچه‌ها حتی فیری کردن معامله خودش ایراد داره به خیلی جاها، چون نقطه ورود شما ممکنه بک تو بریک ایون این استراتژی باشه، اون تحلیل باشه، و وقتی شما برمی‌داری حد ضرر تو از روی حد ضرر میذاری رو تیپی 2، عملا داری چیکار میکنی؟ یعنی داری میگی آقا من برای معاملم هیچ ارزشی قائل نیستم، چون اصلا احتمالاً شانسی معامله کردم، تو سود رفتنم هم شانسی بوده، واسه همینه که از ترسم استاپ موبایل میذارم تیپی 2، چون نه بر اساس فکت باش وارد شدم، یه چیزی رو هوا زدم و سعی میکنم اینو یه جوری فقط سودمو نگه دارم. وگرنه شما اگر میخوای معاملاتو ببندی یا باید هارف کلوز یا فول کلوزش کنی. این که حد ضرر تو بعدی بذاری رو حد سودت، عملا داری از تحلیل غلطی که اصلا وجود نداشته و احتمالاً با سکه انداختن معاملات هیچ فرقی نمیکرده فرار میکنی. فرمولش رو تو ذهنتون بچینید دیگه. ریوارد 4 باشه میشه 1/4، یعنی استاپتون حجمش میشه 1/4 اون مقدار، این 24 میشه 1/3 اون سودی که ذخیره کردی. حالا میرسیم به بحث شیرین تایمینگ. من اول ویدیوام از این گندترین ساعت‌ها شروع میکنم که ببینید که تو گندترین ساعت‌ها همین حرفا صادقه. حالا تایم توکیو و لندن که دیگه ببخشید، تایم لندن و نیویورک که اصلا جای خودشو داره، اصلا صحبتی باشون ندارم. الان من میام اول این کثیف‌ترین جاها رو همیشه براتون ترید میکنم که ببینید با اون صحبتایی که دارم براتون میکنم تو چرک‌ترین جاها داره انجام میشه. حالا این مگه علم عجیب غریبی بود؟ من همان چیزی بود که بهتون یاد دادم، یه SP12 اینجا تشکیل شده که من انتظار برگشت قیمت رو از این SP12 داشتم و آمدم سیگنال سوم رو اینجا زدم، استاپ خورد، فدا سرم، میام سیگنال سوم رو بر اساس همین فالینگ وج میزنم و میام اینجوری ریوارد میگیرم. و همه این اتفاقا ببینید بچه‌ها، من زوم اوت کنم اصلا عجیب غریبه. ببینید این طرف 1 دقیقه‌ایه و من دارم اینجا این کارا رو میکنم. یه ذره کار کرده باشید میدونید چی کار داریم میکنیم از نظر سطح کار. میخوام اون ساعت سر هم ببینیم. باشه دقت کردید من همیشه مثالامو میبرم تو مرده ترین و گندترین ساعت بازار، همون ساعت اقیانوسی و آسیایی سعی میکنم براتون بزنم، چون وقتی چیزی که تو همچین تایم مرده‌ای جواب میده، مطمئنا دیگه لندن و نیویورک جای خود داره. یعنی اگه میخواید سیستماتون رو بسنجید که کارتون درسته یا نه، برید سیستماتون رو تو این تایما بسنجید. یه تریکه، نه اینکه برید رو بک تست کنید ببینید اونجا داره چه اتفاقی میفته، یعنی جواب میده سیستمت یا نه. چون اگه سیستمی که تو فقط تو یه پنجره زمانی انجام بشه، این دیگه سیستم نیست، این یه کار شانسی که داره رو هوا انجام میشه. اونجاست که میفهمی آیا واقعا سیستم داری یا داری روی پنجره زمانی برای خودت یه چند تا خاطره با چارت میسازی و هیچ سیستمی پشت کارت نیست. 4 دقیقه دیگه به ساعت 3 میرسیم و ممکنه قبل از اون 3 بیاد اینو بزنه. واسه همونه که اون حاشیه امن قبل از و بعد از این پنجره ها برای ما میشن حائز اهمیت برای تصمیم گیری، که من این تصمیم گیریم رو کردم. الان تصمیم گیریم چی بود؟ روی ریوارد 2 نصف معامله، روی ریوارد 3 نصف معامله، و اگر بخوام معامله باز بذارم یه استاپ $24 داره که ببینم رأس ساعت 3 برای من پنجره زمانی بعدی داره باز میشه، میره در جهت من یا نه من باید برم با پنجره زمانی جدید رفتار جدیدی رو تجربه کنم. که اینو من میدونم داستان چیه، ولی میخوام شما ببینید، تا نبینید متوجه حرف من نمیشید. اتفاقی قراره بیفته اینه که ساعت 3 که باز میشه، احتمال بسیار زیاد این میاد سقف میزنه الان و من سود بیشتری قراره تجربه کنم. فکتم فقط SP12 که اومده از رأس SP12 من میخواد بره تارگت یک SP12 ما بده اینجا، یعنی تارگت این نقطه رو، ریوارد 5 اینجا رو بده به من. تمام شد و رفت. این دیدگاه منه برای رأس ساعت 3، یعنی پیش بینی من بعد قیمته. حالا میتونه اتفاق نیفته، هیچ اتفاقی نمیتونه این اتفاق نیفته، چون من اکتمو قبلش کردم، اومدم نصف عمرم روی این بستم، نصف اینم بستم. حالا میام نگاه کنم آیا اون اسپیشال رو داد، اگه داد دمم گرم، سود اونم گرفتم. یعنی میام میذارم اینو روی اینجا 5 کوش اینجاست، تقریبا میشفته اینجا. اگه نداد بازم اکتمو کردم، یعنی سودمو گرفتم. الان 10% اکانت رو رشد دادیم ما هم توی اقیانوسیه. 10% خیلی مدعیان که مثلا این سود یه ماه 10%. من می‌خواستم ماهی 10% بگیرم، مثلا تریدر نمی‌شدم رو اکانت $5000 می‌رفتم بیزینس‌های دیگه می‌کردم. 10% ماهانه یعنی عددی که
سقف ماکسیموم ذهنی منه دیگه. من اونجا نمیتونم دیگه از اونجا بیشتر به حجم این بره بالا. مثلا چه میدونم 5 میلیون دلار 6 میلیون دلار توی این اکانت دیگه بس مثلا ماهی 500,000 دلار سود. بله حالا این برای هر کسی متفاوته دیگه و امیدوارم که منظورمو گرفته باشید چیه دیگه. این یه فکت علمیه بله، اما رو اکانت سرمایه گذاری نه رو اکانتی که 5000 دلاری برای آموزش گذاشتم و میتونم با ریسکای متعددی رو سود ببرم ازش. و اکانت مثلا 100,000 دلاری هم فکر نمی‌کنم چیز عجیب غریبی باشه. بچه ساعت 3 شد، ساعت 3 شد و من منتظرم تارگتم. استاپ بخوره عشق باید بکنی، تیوی بخوره عشق باید بکنی، باید با کاری که میکنی عشق بکنی. زمانی عشق رو میکنی که کارو درست کرده باشی. کار درست رو بکنی اصلا به ککت هم نمیگزه. اینجا نام کنید اونجا 50 تا اول که من استاپ خوردم، اینجا یه دونه دیگه هم استاپ خوردم. ککت نباید بگزه، کارتو باید بکنی. او زد. این که میگم استاپ بخوری باید عشق کنی واقعا شعار نیست. ببین وقتی که استاپ میخوری شما هزینه‌ای پرداخت کردی برای گرفتن دیتا که این دیتا چیه، من در این معامله به این سبب انجام دادم، معامله‌ام اشتباه شد و این تو 100 تا معامله برای شما میشه یک ژورنال به شدت ارزشمند که اصلا قیمت نداره. واسه همینه که باید چه سود چه ضرر تو عشق کنی و این اصلا شعار نیست. عشق کنید با کارتون، چون در عمل این استاپ خوردن هزینه دیتاییه که داری میگیری به خاطر اینکه من بفهمم این استراتژی اوکی بود یا نبود، نه زهر خوردن. ککت نباید بگزه، کارتو باید بکنی. او زد. خب ساعت 3 و 1 دقیقه است ایناش و البته اونجا هم مشخصه کندل ساعت 3 و 1 دقیقه. امیدوارم مطلب براتون جا افتاده باشه. من دیگه پنجره زمانی 3 رو ترید نمی کنم به خاطر اینکه البته شد 12% 12.5% تقریبا فکر کنم یا بیشتر شد 10% که داشتیم بحثشو می‌کردیم آقا 10% فلان 20 سال من تریدر نمی‌شدم. اگه قرار بود 10% بگیرم. اینم نقطه خروجمون رو بذاریم، واکنششو ببینید. در عرض کسری از ثانیه 1 دقیقه 2 ریوارد رو از دست دادیم اگر نقطه خروجمون اونجا نمی بود. نقطه خروج کجا بود؟ نقطه خروج SP12 بود. گفتم این SP12 اینجاست، تارگتش میفته اونجا. پس ساعت 3 اگه بخواد بزنه اونو میزنه و بعد میریزه. اینا همش بر این اساس میاد که شما این استراکچر رو تو ذهنت داشته باشی. اینجا اگر من نمیبستم، تارگتم اینجا نبود، چقدر قرار بود بسوزم؟ یعنی نه از نظر مالی ها، از نظر فکری همون دوباره خودخوریه. اینه که استراکچر رو رعایت نمیکنه آدم. اگر رعایت بکنی اینجوری میلیمتری تمیز شیک کار میکنی. اگر رعایت نکنی اصلا مارکت براش اهمیتی نداره تو اینجا داری چی کار میکنی. اصلا نه مارکت منو میبینه نه قیمت جهانی طلا. ببین قیمت جهانی طلا 8 میلیارد آدم، اصلا کی براش مهمه که من اینجا معامله زده بودم یا نزده بودم؟ بچا فکر نکنم در سطح ایران که اصلا صحبت این حرفا نیست توی بحث ایران، ولی تو در سطح جهان هم این دیتیل رو نخواهید دید. چرا؟ چون فکر نکنم در سطح جهان هم کسی بیاد با این دلسوزی. حداقل منتی نیست ولی واقعا استفاده کنید. به خدا من وقتی داشتم کار رو شروع می‌کردم اگر یه نفر اینجوری رو من یاد میداد من اصلا نمیدونم چی میشد، ولی برای من زمانم رفت دیگه تا بخوام اینجوری کار کنم و خیلی سختی کشیدم. ولی واسه همون نمیخوام اون سختیایی من کشیدم و یه جورایی با شما همزاد بداری میکنم. به اندازه کافی داریم تو ایران سختی میکشیم، یعنی میکشید. حالا متاسفانه یا خوشبختانه ما رو مجبور مهاجرت کردن از این نظر که به خاطرش اولیه‌های اینترنت درست و اینا بتونم منجا بشینم با خیالات کارم کنم، ساعت 3 اینترنت من قطع نشه، برقم نره، اینا رفتم. ولی باید کمک کنیم که همه استفاده کنن از اطلاعات. و اگر فکر میکنید کسی نیازمند یادگیریه لطفاً این مطلب رو براش بفرستید. منی که دارم با دل باز با دو دستی این قلبمو دارم تقدیم شما میکنم با اطلاعات، شما خسیس نباشید توی معرفی این اطلاعات به دیگران. پس سعی کنید این آموزش‌ها رو برای هر کسی که فکر کنید نیاز داره بگید، بفرستید، استفاده کنه. خیلی خوشگله، خیلی خوشگله. بریم برای خواب. این شد وضعیت کار ما امروز و همین. دوستتون دارم، ارادت. بریم برای ادامه ویدیو.
مطلبی که میخوام بهش دقت داشته باشید اینه که وقتی که ما الگویی رو توی یه سطحی میبینیم، توی یک زمانی میبینیم، روی یک نمادی میبینیم، خیلی مهمه که روی اون نماد، مثلا وقتی میاد مگنت میزنه، بریک اوت میزنه، سقف و کف میسازه، پول بک میزنه، واکنش میزنه به میانگینش، هر اتفاقی داره براش میفته، سوال اصلی ما باید اینجا این باشه روی این نماد الان چه زمانی این اتفاق افتاده؟ این اتفاقی که روی این نماد افتاده در محدوده پنجره ویندو با کیفیت این نماده یا نه تو پنجره زمانی بی کیفیت این نماده که همونطور که خودتون دیدید وقتی که مثلا رو داو جونز تو محدوده 2 کار میکنیم واقعا بی کیفیته، اما همون رو وقتی بیایم روی 17 و 30 16 و 30 18 کار کنیم کیفیت بالایی رو، مثل همون رفتاری که رو طلا توی این بازار زمانی که تو معرفی کردم داشتیم. طلا خیلی گلوباله، طلا 24 ساعته است عملا. پس خیلی دقت داشته باشید که چه الگویی رو کجا قراره ببینید و چه زمانی باید ببینید، چون زمان به رفتار قیمت وزن میده. یعنی چی؟ یعنی که وقتی توی مثلا صبح به تایم بروکر 7:30 صبح، 7 صبح مثلا 8:30 صبح روی داو جونز آمریکا یه دونه مثلا پین بار رو اینگولفینگ می‌بینی، پیکسلشو کپی کن بذار روی تایم مثلا 18:30 بروکر، خب که میشه مثلا ساعت 11:30 به وقت خود نیویورک. این پیکسل کپی کردن یعنی چی؟ یعنی که دو تا الگو دارم، دو تا تایم متفاوت. یعنی این زمانه که به ما وزن میده که این ستاپ و این تریگر آیا در این صد جواب میده یا نمیده و احتمال 99% با بک تست گرفتنتون میفهمید که چقدر یه ستاپ میتونه توی زمان ارزشمند باشه، توی زمان دیگه بی ارزش باشه. چون پشت الگوی اول که تو صبح ایجاد شده یه سری الگوریتم خوابالو هن، ولی پشت دومی کل نیویورک با پولشون وایستاده. سوال حرفه‌ای این نیستش که چی شد، سوالش اینه که کی چی شد. حالا بر اساس اصول اولویت بندی زمانی اگر ما بخوایم یک امتیازدهی داشته باشیم به اینکه ما با چه ستاپی کار بکنیم، اصلا اینه که اون ستاپ آیا زمان رو لحاظ میکنه، آیا لول ها رو لحاظ میکنه و از همه مهمتر آیا الگوی پرایس اکشنی یا یک تریگر قابل بک تست گیری داره یا نه، یا داره رو هوا معامله میکنی. این خیلی مهمه. چرا که ما اون تریگر پرایس اکشن رو در همه لول های وزندهیمون داریم. یعنی شما میتونی بر اساس تایم و پرایس اکشن بدون لول کار بکنی، یا شما میتونی بر اساس لول و پرایس اکشن بدون تایم کار کنی اما اولویت سومه، امتیازش پایینتر از حالت ایدئال بالاست، یا شما میتونی بر اساس پرایس اکشن خالی کار بکنی اما این مثلا اولویت 1، این 2، این 3، این 4، اما ترکیب تایم و لول چرا که پرایس اکشن رو از توش حذف کردی عملا غیر قابل بک تست گیریش کردی و اون چیزی که در همه اینا بهش وزن میده تریگر قیمته که شما بدونی که با چه تریگری قراره معامله بکنی، چون میتونی اون رو بک تست بکنی. حالا هرچی اولویت این سیگنال بالاتر باشه عملا احتمال اینکه تو تایم ویندو بعدی این قیمت بره در جهت اون بیشتره. یعنی وقتی شما از ترکیبی از اینا کار میکنی توی این تایم ویندو، احتمال اینکه تایم ویندو بعدی هم ازت تبعیت بکنه بالاتره و ریواردهای بالاتری بگیری، آر بالاتری بگیری. ولی مثلا فقط اگر از پرایس اکشن کار بکنی احتمالی که اینجا سود بگیری زیاده، اما احتمالی که این ازت تبعیت بکنه کمتره، چون مجموعه اینها رو در نظر نگرفتی. این نکته خفنی بود که توی این اسلاید می‌خواستم بهش دقت داشته باشید. یعنی ترکیب اینهاست که به شما اجازه میده در طول یک روز معاملاتی یک معامله‌ای بگیری که در جهت تو ممکن باشه اون قیمت با احتمال بالاتری حرکت بکنه. یعنی نتیجه‌ای که میخوام از این داشته باشید اینه که سیگنال های معاملاتی ما حذف نمیشن، اولویت بندی میشن از پایین به بالا. بچه‌ها من شخصا نصف ضررهای زندگیمو سر تحلیل اشتباه نکردم، سر فومو کردم. یعنی زود پریدن تو معاملم. چرا؟ چون فکر میکردم اگر بیام زود بپرم تو معامله اون تریگر از دست نمیره، که بعضی جا هنوزم این کارو میکنم اما سعی میکنم کنترلش کنم. و وقتی رو بفهمیم که زمان به پرایس اکشن داره وزن میده و چیزی تحت عنوان سیگنال و آخرین سیگنال وجود نداره، دیگه قطار و آخرین قطاری هم وجود نداره. یه سری قطارن که دارن به ترتیب میرسن از راهشون و تو میتونی سوارش بشی یا نشی و اینجوری دیگه فومو کلا میمیره، فوموی وجود نداره دیگه برات. حالا تو مراحل طراحی سیستم معاملاتی که خواهی داشت برای خودت به صورت شخصی، باید بیای ساعت‌های مهم اون نماد رو بشناسی که الان تا حدود زیادی بهتون سیگنال دادم که داستان چی به چیه، و بعد بیای با سطوحی که راحتی، حالا ویکلی مپ، سطوح افقی، های لو قبلی، هر چی که هست، با اون کامفورت باشی، بتونی باهاش کار بکنی. اون خیلی مهمه. و اگرم میخوای یه سطح شخصی خودت رو ازم به کار ببر، یعنی اومدی بک تست گرفتی روی نماد مثلا پوند به دلار، سطح 75% روز قبل برام حائز
اهمیته. خب روی این 75% بیا کارتو انجام بده. هیچ وحی مطلقی در این بازار وجود نداره، چرا که مارکتی بر اساس احتمالات داره ساخته میشه. حالا نکته‌ای که میخوام بهش دقت بکنید اینه که خیلی تا این سه تا مرحله رو میرن، یعنی روی ساعت خوبی کار میکنن، سطوحو در میارن، سطوح شخصی هم در میارن، اما اینجا ول میکنن، یعنی تریگر درست پرایس اکشنی رو نمیان رعایت بکنن توش، در زمان اجرا رو هوا معامله میکنن به معنای واقعی و این عملا شما رو از تریدینگ میبره تو گیم. شما داری بازی میکنی، به محض اینکه یه جایی از این مارکت پات در میری خارج میشی، عملا شما دیگه ترید نمیکنی. وقتی شما اکت معاملاتی غیر قابل سنجش و غیر قابل بک‌تست‌گیری باشه، چرا که شما وقتی رو هوا کار کنی، یه روز یه معامله بزنی نقطه ورودت بیفته اینجا، یه روز معامله بزنی نقطه ورودت بیفته اونجا، هیچ استاندارد درستی وجود نداشته باشه برای نقطه ورودت، شما عملا داری رو هوا کار میکنی و عملا با شانسی کار کردن هیچ فرقی نداره کاری که میکنی. بچه‌ها از نظر علمی چیزی که غیر قابل اندازه‌گیری باشه غیر قابل بهینه سازیه و چیزی که غیر قابل بهینه سازی باشه غیر قابل تکرار شدنه. و این چه ربطی به ترید داره؟ ربطش اینه که وقتی تریدر میاد رو هوا معامله میکنه، بازار مارکت باز میشه 16 و 30 یه معامله رو هوا میزنی، مثلا شب میشه یه معامله رو هوا میخوای بزنی، عملا شما یه کار غیر قابل اندازه‌گیری داری میکنی و حتی اگه اینو ژورنالش هم بکنی، چون غیر قابل اندازه‌گیریه، چون رو هوا انجام شده، اون سودی هم که حتی بکنی به دردت نمیخوره، چون سودت هم غیر قابل اندازه‌گیری و غیر قابل بهتر شدن بوده و عملا داری قمار میکنی، شما ترید نمیکنی، داری شرط بندی میکنی. چرا که در حالت قابل اندازه‌گیری بودن ترید برات میشه یک شغلی که قابل بهینه سازی و قابل بهتر شدنه، اما در اون حالت رو هوا معامله کردن یه حالتی که شما میتونی سکه هم بندازی کارتو انجام بدی، هیچ جلوتو نمیگیره، اما تاش هیچیه. حالا اگه بخوایم مدل تحلیل ذهنی در چارچوب زمان رو بخوایم دیکته بکنیم با هم دیگه، اینه که وقتی که اول تایم رو بشناسی، مرحله اول کار رو رد کردی و بعد از اون اومدی روی لول های درستی کار کردی و بعد از اون اومدی پرایس اکشن رو روی اون سطوح پیاده کردی، یعنی رفتار قیمت رو روی اون ایجاد کردی. اینو باید مسیر اینوری برید، مسیر اونوری رفتن یکم شما رو راندمانتون رو میاره پایین. حالا اگه بخوام مسیر یک تریدر رو از سطح آماتور به سطح حرفه‌ای بگم به چه شکله، اینه که تو مرحله اول شما تک پنجره روزانه کار میکنید تو دی تریدینگ، یعنی میای میگی آقا من امروز بازار مارکت باز شده، من میتونم مثلا اون تایم مثلا توکیوش یه سری معاملاتی انجام بدم و اونو تا مثلا یه تارگتی بذارم، اگر رسید که رسید، نرسید اونجا استاپشو میخوره، یا اصلا هیچ نگاهی به پنجره‌های زمانی نداشته باشی. اما تو مرحله دوم که این به طرف حرفه‌ای میشه، میدونه که سشن هایی وجود داره، نه اینکه فقط بدون سشن وجود داره، ما اون نفر رو حرفه‌ای تر خطاب میکنیم به خاطر اینکه میدونیم اون نفر وقتی اینجا معامله میزنه اینجا کلوز میکنه، یا اگه اینجا معامله میزنه اینجا سر به سر میبنده، یا اکت های مدیریت این معامله رو انجام میده و میدونه که اینا پنجره های زمانی متفاوتن. دانستن اینها صرفا امتیاز خاصی بهتون نمیده تا وقتی که نرید استراتژی هایی بنویسید برای هر سشن. حالا لایه بعدی حرفه‌ای بودن این شکلیه که تک سشن کار میکنن، میگن آقا من اون سشن رو کلا ایگنور میکنم، میام روی این تک پنجره تک سشنی کار میکنم، یعنی یه پنجره ای از یه سشنی انتخاب میکنم، روی اون فوکوس میکنم. اینجا مرحله حرفه‌ای شدن داره آغاز میشه، هرچی بیشتر. اما بعد از این مدت راندمانی که این بهتون میده راندمانی نیستش که بتونه برای شما درآمد خیلی بالایی داشته باشه. این معمولا تک پنجره تک ویندو، چون شما لوز میکنی. ببین زندگی انسان ها به این شکل نیستش که شما بتونی هر روز اینجا یک کاری انجام بدی. شما انسانی در طول 24 ساعت روز، چون حالات روحی و روانیت خراب میشه، نباید خودتو مجبور کنی که تو یک محدود زمانی کار بکنی. شما باید انقدر حرفه‌ای بشی که توانایی رو داشته باشی که چند پنجره در یک سشن کار کنی، یعنی بدونی که من اینجا یه پنجره‌ای دارم، اینجا هم یه پنجره دارم، یه پنجره دارم و میتونم اونقدر کار کردم روی اینها، بک تست گرفتم روی اینها که میدونم رفتار اینجا به چه شکل بود، رفتار اینجا به چه شکل بود. اگر یه روزی حال روحی روانیم خراب بود، نتونستم اینجا رو انجام بدم، اینو بتونم انجام بدم. چرا که رفتار در همه اینا تقریبا یکیه رو اون نماد. اما اون چیزی که اینا رو متفاوت میکنه انرژی اونها در این پنجره هاست. بچه‌ها مارکت واقعا بزرگترین دشمن شما نیست. بزرگترین دشمنتون به نظر من نظر زمانی، اون پنجره زمانی‌های زورکی که خودتون احتمالاً برای خودتون ساختید. مثلا بیام حاشیه مثلا نیویورک و لندن رو کار کنم، نه بیام 16 و 30 رأس 16 و 30 کار کنم، چون عملاً یک کار غیر قابل اندازه‌گیری و غیر قابل بهتر شدن عملاً ترید کردن نیست. یک روشیه که شما میتونی مثلا رأس 16 و 30 بیا با سکه انداختن هم یه سود ریزی بگیری در دراز مدت، اما این سود رو نمیتونی بهترش کنی، نمیتونی اونقدر بزرگش کنی که بتونی ازش سود خوبی بگیری.
چون شما نمیتونی روی اون نوسان اول مارکت ریسک بالایی بکنی، چرا که اعتمادی به این سیستم غیر قابل اندازه‌گیری شده نداری. پس مجبوری یه حجم خیلی کوچیکی، 1 صدم 2 صدم روزی معامله بزن، نه $100 اصلا در روز بذار، ولی این سیستم نیستش که کانسیستنت باشه. با یه هفته 2 هفته اشتباه کردن و زور کردن خودت با حال بد پای چارت یه زندان درست کردی که من باید رأس یه ساعتی توی این زندان باشم که بخوام یه مارکتی که بر اساس احتمالات رو باش قمار بکنم و اسمشو بذارم ترید. تو شما وقتی خودتو مجبور میکنی که رأس یه ساعت خاصی روی یه پنجره زمانی خاصی باشی، عملاً یه زندان درست کردی که وقتی روزایی هم که حالت بده خودتو مجبور میکنی که تو اون تایم کار کنی. اصلا وقتی حالت بده بشینی پای چارت از همون اول باختی، موس و دستت بگیری باختی. یعنی تک پنجره بودن میشه زندان، چند پنجره بلد بودن و درست کار کردن میشه آزادی واقعی یه تریدر. حالا یه لول اگر بخوام بریم پایین‌تر که اون لولی که من دوست دارم بهش برسید اینه که شما بتونید در چند پنجره در چند سشن کار بکنید، همون کاری که من براتون توی همه ویدیوها انجام میدم. یعنی برای من مهم نیست الان اقیانوسی است، من اینجا براتون اگه دقت کرده باشید معامله انجام میدم، حتی سشن آسیا هم باز نشده. دلیل اینکه میرم مثلا اینجا کار میکنم اینه که ببینید وقتی که یه نفر داره میاد توی این پنجره زمانی مزخرف کار میکنه، دیگه این پنجره زمانی‌ها عملاً قابل انجام است و عملاً اون لایه خوبه اینه. حالا یه لایه پایینتر از اینم داریم که میشه رأس‌های زمانی بین اینها که واقعاً من ارضا ندارم ازتون به این سطح برسید فعلا. حداقل 10 سال اول معامله گریتون نباید به این اصلا فکر کنید که بخواید دیتیل تر از این کار بکنید. شما هم که نگاهتون به این نگاه تغییر پیدا بکنه، خودش 90% راهو رفتید، حتی اگر نری روش کار بکنی. همین که بدانید همچین چیزی وجود داره و باید نگاهتون به مارکت این شکلی باشه تو دی تریدینگ، چرا که کنترل کامل زمانی رو به دست میگیرید. یعنی برای شما دیگه اهمیتی نداره که ساعت چنده، اصلا ساعت 2 صبح، ساعت 2:45 صبح، ساعت 7 صبح. شما وقتی که این دیدگاه رو داشته باشید در همه پنجره زمانی ها، اگر بک تستش رو داشته باشی میتونی ترید بکنی، چرا که مجهز شدی به سلاح دانش تحلیل زمانی، دانش پرو اکسکشنی که حالا در قالب SP12 پرو BTB و میکرو مپ میتونی اجراش بکنی و دانش سطوح افقی. به این شکل شما با این سه دانش و ترکیب این سه غول معامله گری میتونید راندمانتون رو افزایش بدید. باشه، برای اینکه مطالب رو بهتر درک بکنید من براتون یه اندیکاتور ساختم به اسم سشن ویندو پرو که اینو براتون تو سایتم میذارم که دانلود بکنید. حالت‌های مختلفی براش گذاشتم که به درک بهتر مطلب کمک بکنه. اضافهش که بکنید رو چارت، این منوی اولش مهمترین قسمتشه. توی حالت اول میاد چیکار میکنه؟ اون حالت سه تا سشن اصلیو که اون حالت گلوبالی که همه بلدنشو میندازه واسهتون. من اینو یکم بکشمش اینورتر. اینجا هم 12 شب روز پنجشنبه است، اینجا هم 12 شب روز جمعه است. این یعنی یک روز معاملاتیه که اینجا براتون ساعت‌ها رو گذاشته 3 آسیا، لندن و نیویورک. این حالت گلوباله برای اینکه میخوان فعلا بچه‌ای که آماتورترن دستشون بیاد که سشناش شکلیه. حالت بعدیش حالت نیویورک که 16 و 30 تا 18 رو میندازه براتون. اون سشن اول نیویورک براتون میندازه برای اینکه میخوان کار بکنن. حالت بعدی حالت 18 تا 21 که حالت بعدش حالت 21 تا 23 و بعدش حالت ویندو اول مارکت مثلا لندن رو براتون باز میکنه و حالت اصلی اون آخر که تمام مطالب امروز توش لحاظ شده توی این حالت آخره به صورت فول مپ که میاد برای شما تمام اون 11 ویندو و اون پوینت هایی که من برای مد نظرم هست رو براتون میندازه روش. ببینید به عنوان تمرین مطالب البته الان 1 دقیقه دیگه مارکتم باز میشه. من گذاشتم 10 آگوست که مارکتم باز بشه، بعد ادامهشو بریم با هم. اون تایم پوینت های مختلف که 2.5 و 3 4 8 و 9 و 10 10 تا 13 پنجره زمانی، 13 تا 15 15 و 30 تا 16 16 و 30 تا 18 18 تا 21 و پوینت ها اینجا 18 و 30 هم هست که در ادامه باهاتون کار میکنم. فعلا همینا رو داشته باشید. بچا قبل که برید اندیکاتور رو دانلود بکنید بهتون بگم این اندیکاتور قرار نیست به شما سیگنال خرید و فروش بده. این اندیکاتور فقط به شما میگه که این ساعت های مهمی که من باید بهش توجه داشته باشم که پنجره و تایم پوینت های زمانی داره میاد تو مارکت کجاست و بعد از اینکه مقدار مسلط شدی سعی کن پاکش کنی یا فقط اون تایم پوینت ها رو روی چارت نگه داری. من تنظیماتش هم براتون گذاشتم رو حالت هفتم، فقط تایم پوینت ها رو براتون میذاره، چون اندیکاتور و ابزار خوب ابزاری که بعد از یه مدت دیگه بهش احتیاج نداشته باشی. اولین نکته بخوام بهتون دقت داشته باشید، ببینید اخبار و حالا فانت هم توی این سیستم لحاظ شده اتوماتیک. یعنی مارکت هم باز شد، نرخ بیکاری اومد. ببینید بچه‌ها این خودش تو تایم پوینت 15 و 30، یعنی اصلا شما نیازی به فکری از قبل نداری. یعنی یه جورایی اون فارکس فکتوری هم پوشش داده شده توی این اکسپرت، توی این اندیکاتور رو ببخشید. بچه‌ها اول بیاید حالت بدون اینا یه بار با هم کار کنیم. ببینید الان چیزی که شما می‌بینی اینه، بدون دیدن بدون این نگاه تا الان داشت این شکلی به مارکت نگاه می‌کردی. دیگه شاهکار می‌کردی می‌رفتی تو سشن‌ها، دیگه شاهکارتر اینه که مثلا اون بچه اشتراک بین سشن لندن و نیویورک این چیزای خیلی گلوبالی که وجود داره، اما الان به سلاحی مجهز شدی که وقتی میندازیش رو چارت، البته این برای تمرینه ها بچه‌ها، قرار نیست شما
اینا همیشه رو چارتتون باشه انقدر شروع کنید چارتتون رو، فقط قراره نگاهتون آشنا بشه با داستان. حالا بهتون میگم الان تمرین این چه شکلیه. ببینید ما الان پنجره زمانی اون اقیانوسیه رو داریم از 0 الی 2.5. ببینید اینجا برای من یه تشکیل فلک داده، شروع میکنه اون 3 برای من بریک اوت کردن. حالا اینجا چی میبینم؟ اینجا SP12 میبینم، یه دونه گپ اینجا دارم و اینجا SP12 شه که اینجا فعالش کرده و تارگت یکشو به من داده. ببینید تارگت یک وقتی میخوره عملا تیک اون انجام شده. من مجددا برای اینکه ذهنتون باز بشه یه دور چیزا رو میندازم، همه SP12 رو میندازم الان برای اینکه وقت شما رو نگیرم استاپ میکنم. من همه SP12 رو بندازم. SP12 رو تشخیص میدادیم، گپی که وجود داشت میومدیم اولین پول بک بین اون رو میتونستیم تریگر ورود داشته باشیم، حد ضرر این پشت و تارگت 1 الی 2. یک عملا اون احتمال موفقیتش رو میسنجیم، 2 ریواردمون رو میبریم بالا. الا ماشاءالله مثلا این SP12 تا تارگت 9 هم رفته تا اینجا. خب من براتون کشیدم. ببینید الان همه این SP12 ها توی این ترند اومدن تارگتاشون رو دادن. یعنی من اینا رو براتون یه دو خیلی سریع گذاشتم الان اینجا، من پاکشون میکنم برای اینکه شلوغ نشه. فقط ببینید به این صورت و اون چیزی که اومد استاپ خورد این آخرین SP12 بود که از اینجا استاپ خورد. ما میدونیم که دیدگاهمون باید پرایس اکشنی باشه به داستان. یعنی میخوام الان تجمیع کنم همه صحبتمون رو با هم دیگه. این از SP12 هاش فقط برای اینکه دید داشته باشید که ترند چه شکلی بوده و چه جوری تو SP12 میتونیم سود بگیریم، به غیر از پروبیتی بیای که وجود داشت، به غیر از میکرو مپایی که اینجا وجود داشت، چه ریواردایی میشد گرفت. الان میخوام برم ترکیب پرایس اکشن و پنجره زمانی و SP12. خب نگاه پرایس اکشنی که من میخوام بهتون داشته باشم اینه که ببینید پنجره زمانی که برای من از ساعت 3 ایجاد شده شروع کرده چیه ترند نزولی رو ساختن که با یه SP12 از این پایین شکسته. چه ساعتی شکسته؟ رأس اون 4. چه ساعتی این پایین شکسته؟ بعد از باز شدن پنجره زمانی ویندوز 3. پس وقتی من میدونم یه پنجره زمانی 4 وجود داره، یه تایم پوینت 4 وجود داره، یه 2.5 تا 3 امکان ترند برگشتن و MTR گرفتن وجود داره، دیگه اینجا میدونم اینجا باید معامله‌مو مدیریت کنم. به چه شکلی؟ باید ببندمش، یا باید حجمش رو کم کنم، یا باید فریش کنم، یا باید بپذیرم که اگر استاپ خورد من به دلیل این بوده که پنجره زمانی و تایم پوینت جدیدی داشته وارد مارکت می‌شده. به این صورت که من اگر بیام یه ترند لاین از این نقطه که میدونید چرا از این نقطه از بچه پرایس اکشن کار چرا از این باید بگیریم ترن لاینمون رو که واقعا بیسیک ترینه، از این پایین نباید بگیریم، ترن رو باید از این به این رسم بکنید. این اگه امتداد بدم به آخر روز، من یه خط روان خیلی ساده دارم رو چارتم، یعنی برای اینکه ببینید چقدر میشه ترکیب این مطالب چیز وحشتناک قولی ساخت. و اگر این سطح بالاترشو، کانال بالاترشو بیارم بذارم رو اول کانال بالا، میتونم عملاً به دست بیارم نقاط اشباع خریدم رو. یعنی وقتی من میام به این نقطه میرسم میدونم که عملاً دارم میام به محدوده خریدی که اینجا اگر بشکنه من کانالم هنوز میتونه ادامه روند داشته باشه. حالا من اینجا چی دارم؟ وارد پنجره زمانی 8 تا 9 شدم. عملاً وقتی SP12 بعد از این میاد تشکیل میشه برای من حائز اهمیته و من این استراتژی رو جدا باید در نظر بگیرم. یعنی عملاً میگم SP12 که در پنجره زمانی 8 تا 9 ایجاد شد و من براش وارد شدم و تا تایم پوینت 9 هم براش ثبت کردم. حالا میاد به نقطه‌ای میرسه میبینه من تایم پوینت 10 رسیدم و اینجا عملاً به اشباع خرید این کانالم رسیدم. مادامی که این از این سقف نشکسته و برای من ترند سودیشو نداده، برای من حکم چی داره؟ حکم این اصلاحی در این کانال رو داره. مادامی که نه تو دل این کانال بخواد رنج بسازه یا بخواد حالت نزولی داشته باشه. حالا یه تریک خیلی جالب میخوام بهتون یاد بدم که اون حالتی که وقتی که من در مارکت بودم، یعنی ساعت 10 صبح بوده، آیا این تشکیل شده بوده؟ خیر. پس من چی داشتم میدیدم اینجا؟ من از این نقطه به این نقطه اینو داشتم میدیدم، این الگو رو داشتم میدیدم. ببینید اینو داشتم میدیدم. عملا یه رایزینگ وجی میدیدم که داره به نقاط اشباع خریدش نزدیک میشه. حالا چی میبینم؟ وقتی اینو امتداد بدم عملا میتونم تایم پوینت های برگشتی هم به صورت خیلی با دقت بالا داشته باشم. پس عملا من الان چی دارم؟ پرایس اکشن رو دارم که با تو دو تا ترند که صحیح کشیده شدن کافیه من این تایم پوینت خوبم رو داشته باشم. وقتی که NFP داره میاد، NFP بچا NFP 2 روز کار کرده باشید تو مارکت میدونید NFP چقدر ترسناک و خطرناکه. اما میدونم که تلاقی این قیمت با این زمان از قبل برای اینجا که بودم برای من اینجا مهم بوده و ببینید مارکت میاد اینجا اینجوری اینو تاچ میکنه این محدوده رو و از اینجا پین بار میسازه و میره بالا و بازم انتظار ندارم شما الان بیای اینو کار بکنی. بازم میخوام برم تو دلش. تا اینجا توی لندن بودیم، الان میخوام بریم ببینیم بعد از این خبر چی داشتیم، پنجره زمانی کجا به درد من میخوره. ببین پنجره زمانی وقتی من تایم پوینت اخبار رو دارم، این وقتی میاد دیگه من اینو نباید SP12 در نظر بگیرم که اومده میخواد ترند بعدیشو داشته باشه. میتواند داشته باشد، نه که نتواند، اما برای من اصلا حائز اهمیت نیستش که بیام اینجا یه نقطه ورود بگیرم. اصلا به چه دردم میخوره نقطه ورودی اینجا بذارم، استاپشو بردارم بذارم اینجا. برعکس این باید من کار کنم. وقتی ببینم قیمت به هم
ترندش رو از صبح داشته و آمده به یک سطح بالایی رسیده و گپ داده، این برای من عملاً حکم اگزاستشن گپ رو داره که در طول کل روز تا همین الان که بازار باز شد داریم تو همین اگزاستشن گپ حرکت میکنیم. و من تریدری که ساعت 16 و 30 دارم کار میکنم میام میبینم یه همچین کانسپتی دارم، اینو دیدم، این پنجره زمانی اینجا به کارم میاد. وقتی 16 و 30 دارم کار میکنم دارم میبینم تو پنجره زمانی 15 و 30 تا 16 و 30 یه اسپایکی داشتم که احتمالاً اگزاستشن گپ بوده و یه حالت اسپیتوئل منفی داشتم که خود این آره یکیشو تا آخر روز به من میده. ببینید چقدر زیبا تا چشم میکنه. اینا رو پاک کنم. از اون نقطه تمیزتر برای من میاد یه نقطه بی تی بی میسازه به این صورت. چون میدونم این اگزاستشن گپه و احتمال بالا رفتنش خیلی سخت‌تر از اینه که بخواد بریزه، میام در این نقطه سلر میشم. یعنی اون نفری که اومده در این نقطه سل لیمیت گذاشته، آره دوشو توی همین چند کندل بعدی گرفته و اگر منتظر کانفرمیشن بوده میاد این زیر معاملش رو فعال میکنه، یعنی این تاییدیه‌اش میشه. اینجوری میشه که عملا نقطه ورودش میشه این، به جای اینکه این باشه میشه این. یعنی دو نوع ورود داشتیم دیگه. در هر دو حالت کارش رو انجام داده. حالا مگه این لگ وان لگ توش نیست و من پروتکشن کار نمیدونم این سقف شکسته شده و این امتداد داره به سمت جلو؟ ببینید اینا همه ساختارهای در هم تنیده است و این به خاطر گذشته نیست. میبینید که ما در آینده هم میتونیم کارمون رو انجام بدیم و الان سودمون 600 300 تا بذاریم تو جیبمون و الان نمیذاریم تو جیبمون، اینو قرار بدیم به خیریه. حالا من اومدم میخوام پنجره زمانی 18 تا 20 رو کار کنم، 21 رو کار کنم. چی کار میکنم؟ میام میبینم که لگ وان لگ تو تشکیل شده و هنوز این ترند نزولیه. چرا؟ چون یک لوئر های زدم اینجا. وقتی لوئر های میزنم یعنی عملا ترند صعودیم اومده ضعیف شده. پس دوباره میام توی این محدوده، این اگر بی تی بی باشه توی محدود دنبال بی تی بی میگردم که البته ببینید نزدیک شده، اما اگه بخواسته با لیمیت وارد بشه نمیشده. اما اگر میخواسته با کانفرمیشن وارد بشه اینم کانفرمیشنشه که در واقع خود این یه اسپیتوئل. بچه‌ها ببینید ساختار چقدر دیوانه کننده است. اگر فقط با طمأنینه ریلکس بخوای با دید باز در نگاه پرایس اکشن، اسپیتوئل، پنجره زمانی همه رو با هم ترکیب کنی و میبینی چه چیز قولی، اصلا یه چیزی که هر لحظه میتونی توش کار انجام بدی. و به همین دلیلی که مثلا اینجا کاری نمیکنم، یعنی اینجا کار کردن انقدر ایزیه و میتونم روش مانور بدم که میام مثلا اینجا براتون لایف ترید میکنم. میام یه تایمی که مثلا واقعا دیگه داغونه دیگه، کسی اینجا ترید نمیکنه اونقدر که بخواد دنبال سود خوب باشه. و دوباره میریم جلوتر پنجره زمانی بعدی رو ببینید. دقیقاً تو دل همین پنجره زمانی 18 تا 21 که این میاد اینترنت رو میسازه به این کف میرسه. یعنی اگه این پنجره زمانی اشتباه بودن این ترند از این نقطه شروع نمیشد به اینجا پایان پیدا کنه. ببینید عملا اینجا پایان این روند بوده و مجددا از 8 یک روندی ایجاد شده که در پنجره زمانی 9 تا 10 هم ساپورت شده. ببینید این و این. و اگر اونی که اینجا در لایو مارکت معاملهشو مدیریت نمی‌کرده احتمالاً با این یه ذره شاید میترسید و سود کمتر خارج می‌شده. اما اونی که درک کرده پنجره زمانی چیه، میدونه پنجره زمانی 10 وارد مارکت شده، میتونه بیاد این الگو رو تشکیل بده و براش ببینه این الگو رو و وقتی که اسپیتولی در جهت اون میبینه با خیال راحت ورود بکنه که آره یکیش. وقت بچا اینا واقعا اتفاقی نیست. اینو من اصلا نمیگم به حرف من کار بکنید، شما باید برید بک تست کنید ببینید این چی گفت، درست گفت، راست گفت، غلط گفت، چی گفت، بعد برید روی فوروارد تست ببینید میتونید کار بکنید باش یا نه. اونجاست که میتونید معجزات رو ببینید کم کم. و اصلا دلیلی که میبینید بچا پنجره زمانی 13 تا 15 واسی چقدر عجیب غریب اینجا، به خاطر اینکه میدونیم که تایم پوینت 15 واسی احتمالاً برامون خیلی مهمه و اصلا نقطه ورود و خروج هیچ فرقی نداره. یعنی اونی که اینجا وارد شده 2 ساعت فقط دور خودش گشته، ولی اونی که اینجا وارد شده تو این پنجره زمانی یا تو این که این پنجره زمانی اینجا وارد شده استراتژی قبلشو داشته و تونسته تو این پنجره زمانی کار بکنه. و مجددا ببینید تلاقی تایم پوینت 20 وقتی میاد هم پوشانی پیدا میکنه با رسیدن به کف قیمت این تریدینگ رنجی که ایجاد شده، عملا میتونه یک نقطه ورود خوب برای اسکالپ باشه، برای اسکالپرهایی که میخوان اینجا اسپیتوئلی وارد بشن. اونایی که اسپیتوئلی اینجا وارد شدن الان هم سود گرفتن بچا. همین الان که من داشتم صحبت میکردم اونایی که میخواستن اینجا اسپیتوئلی با این لیمیت وارد بشن تا الان یه بار ریوارد یک گرفتن، 2 بار ریوارد گرفتن و همین الان در بین صحبت من سومین ریوارد یکشون هم گرفتن. اونایی که روی این اسپیتوئل ورود بکنن. چرا؟ چون کانتکست رو دیدن، تایم پوینت ها رو میدونن که احتمال زیاد وقتی که تو تایم نیویورک برای من اینجا یه اسپیتوئلی تشکیل شده میتونه حائز اهمیت باشه که حداقل ریوارد یک رو بتونم بگیرم، یا حتی اگه بخوام معامله نکنم میدونم که احتمالاً اینجا تایمیه که برای من احتمال برگشتش رو داره، پس اینجا هم سل نمیزنن. یعنی حداقل اگه بای نگیرن اینجا هم سل نمیزنن. با این شادوها ترجیحاً یا بای میگیرن یا هیچ کاری نمیکنن. عملاً از پنجره زمانی قبلی میکشیمشون تو پنجره زمانی بعدی
و این پنجره زمانی ها ترکیبش با SP12 و ترکیبش با این پروکسی اکشنی که با هم کار کردیم تو دوره جامعه مالیگری، ببینید چه چیز قولی میسازه و اصلا واقعا چیزی فراتر از این اگر نیازه که برید آموزش ببینید. برای من که کنترل نمیندازه که شما آموزش ببینید یا نبینید، هزاران سرفصل آموزشی تکنیکال داریم، اما برید دور خودتون رو بچرخید و برگردید میرسید به همین نقطه‌ای که اینجوری به چارت نگاه خواهید کرد اگر بخواید تکنیکالیست بشید در دی تریدینگ. مولتی دی تریدینگ یه ذره داستانش فرق داره بازم با همینا، ولی مدل‌های پنجره زمانیش فرق دارن. اینوست که اصلا داستانش فرق داره، اصلا نباید این مدلی کار بکنی تو بحث اینوستینگ. امیدوارم که مطلب براتون کامل شده باشه، چون ویدیو خیلی داره طولانی میشه، من مجبورم اینجا رو تمامش بکنم مطلبو برم جمع‌بندی بکنم رو ویدیو براتون. من این $613 هم به همون روالی که داشتیم میذارم برای حالا یا بیماران ایبی یا آزادی زندانیان دیگه که فاکتورش هم براتون میذارم روی ادامه ویدیو. خب من رفتم جمع کنم بخوابم که دیدم 613 تا کمه برای بحث خیریه. گفتم این تایم پوینت هم که نزدیکه، صبر کنیم برای تایم پوینت 2:30 سر این تایم پوینت من اینو بتونم بکنم 1000 تا بزنیم برای بحث خیریه. 600 تا این مقدار کمه برای این ویدیو به نظرم. الان تقریبا چند دقیقه دیگه 2:20 دقیقه است. دو تا کندل 5 دقیقه دیگه صبر می‌کنیم و با هم دیگه میریم برای معامله رو تایم پوینت چیز. من خیلی معامله سریع قرار انجام بدم و نمیخوام رفرش بدم، حجمم هم بالا میزنم، فقط میخوام این 600 تا رو بکنم چیز، فقط میخوام اون لحظه تایم پوینت یه کاری انجام بدم. حالا بخوام چیکار کنم بذارید توضیحش هم بدم دیگه، بریم تو دل قیمت. ببینید مثلا حرفم اینه که وقتی که این تایم پوینت این شکلیه از صبح انقدر میشه کار مختلف کرد دیگه، من وقتی میام توی این دل رنج داغون افتضاحی که وجود داره میشه ترید کرد، پس حتی میشه جاهایی که این شکلی انقدر تمیز بی تی بی میسازه هم کارهای قشنگی انجام داد. عرض حرکتی که کندل انقدر بزرگه اونجا، اما هر کندل اینجا انقدر داغون و افتضاحه. حالا اتفاقی که افتاده اول صبح اومده چیکار کرده؟ این اولین میشه گفت SP12 تمیزی بوده که به ما داده و من اگه برم تایم فریم 1 دقیقه نگاش کنم تارگت یکش میفته اینجا و یه مقدار بدجاییم. بذارید من یه ذره فکر کنم ببینم اینجا چه معامله‌ای بهترین حالت ممکنه، بعد تا 5 دقیقه یک کندل 5 دقیقه‌ای دیگه چرا تمامش میکنیم میشه همین کندلی که داره بسته میشه 3 دقیقه دیگه. خب من ترجیح میدم چیزی که دارم میبینم و ترید بکنم. ببینید ما اینجا یه رنج داریم، یکی این سطح سر راه ماه، یکی هم این سطح سر راه ماه از نظر سعودی. از نظر نزول دمی که این پایین دارم، یکی هم این کفه که دیگه کف رنجه. من دارم میبینم آقا این رنجه داره به سمت صعود میره، پس داره تصمیم میگیره که از میدل به سمت بالا بره، بعد از اونجا بخواد نزول انجام بده، یعنی بریزه. حداقل یا این بی تی بی بخواد یه کاریش بکنه، این بی تی بی، یا این بی تی بی بخواد کاریش بکنه، یا اون بی تی بی. خب ما زوم میکنیم رو قیمت و میخوایم اون تایم پوینت 2:30 که میشه دقیقاً اینجا رو با هم کار انجام بدیم. چی میبینیم؟ چند SP12 پشت سر هم، اولیش این بوده، دومیش این بوده، سوم اونایی که استاپ نخوردن دارم، یعنی استاپ خوردم نداریم توشون فعلا، بعدیش این بوده و همین الان هم یه دونه اینجا ساخته که آروانه. این میشه این اینجا. اضافه رو پاک کنم سقف این تریدینگ رنج، سقف اون رنج هم الان هستیم دیگه، عملا نکن اینجا سقف این رنج رسید، یعنی آروانه این میفته اون بالا، ولی الان بریم به بی تی بی این نزدیک میشه. ببینید این الان یک سقف رنج دیگه. پس بهترین حالت اینه که من تو اینجاها دنبال موقعیت سل بگردم، دنبال تارگت اون نباشم که بخوام اونو بگیرم. چیکار کنم؟ بگم این آریکشو گرفت، این آریکشو گرفت، اینم داره آریکشو میگیره، ولی من اینجا سعی میکنم زیر اینها سیگنال تاییدیه بگیرم، سل بگیرم. اگه سیگنال تاییدیه، بله سیگنال تاییدیه همونم اومد، ادلاین من اینو میکنم تقریبا 5%، چون میخوام فقط یه معامله‌ای بذارم که این بشه $1000. نمیدونم تا کجاش میشه $1000، ولی let's see. اگه نداد من دوباره معامله میزنم، یعنی دومین سیگنالش هم وارد میشم. ادلاین بزنم چون 10% شده میکنمش 4، یه سل دیگه هم اینجا بزنم چون میخوام یه معامله سریع تمام بشه، اینو برسه به $1000 چون این مقدار حجم اومد برام بالا. این کل فولش فدای سرتونه، یعنی فقط میخوام به یه عدد قابل توجه واسه بحث خیریه برسه که احتمال زیاد با این معامله، چون همه چیزا رو داشت، همه اون پارامترها رو داشت، یعنی به محدود سقف رنج رسیده بودیم، تیری پوش آپ داشتیم، اینجا سیگنال تاییدیه داشتیم. خب من دیگه چی باید ببینم که سل بگیرم؟ اینو میبینم و سلمو میگیرم و منتظرش میبینم تا به نتیجه خودم برسه. به یه R2 خوبی برسیم و باهاتون خداحافظی بکنم، بریم برای جمع‌بندی ویدیو. خب به $1000 سود رسید، چون $6000 این حساب. بچه‌ها ببینید چقدر مهمه اون کجا منتظر تارگت نباشید یا باشید. این ماشاءالله $1000 همین الان شد 6500 تا. من نصفشو ببندم و نصف اینم هالف کلوز کنم، R2 شون رو گرفتیم. ببینید زمان گفت کی
سطوح گفتن کجا، پرایس اکشن گفت چطور و ترکیب این سه قول با همدیگه یک معامله موفق رو انجام داد. تک تک اینا رو خیلی ها بلدن ها، اما نحوه استفاده از این سه تا در کنار همدیگه است که ساختار در هم تنید مارکت رو براتون میسازه و اینجوریه که معامله گری هنر پیش بینی کردن نیست، هنر گوش دادن به این سه تا شاهدیه که دارن هر سه تاشون به یک چیز شهادت میدن. هالف کلاس کنم آرداشون رو گرفتیم شد 6500 تا، بازم خدا رو شکر. ببین بعض خیریه میاد وسط برکت اینجوری میباره ها. حالا اگه من معامله خودم بود پدر من رو در میآورد اونجا، ولی رفت برای تارگت 2 شد داد. اینو می‌خواستم بهتون بگم وسط این حرف بودم که این ریزش کرد. این بود که بچه‌ها ببینید وقتی پنجره زمانی رو وارد کارتون میکنید، توی این پنجره زمانی میدونی اقیانوسی است، میدونی من دقیقاً 2.5 اینا ببینن 2.30 این داستان شروع شد، میام پرایس اکشن رو قاطیش میکنم، میبینم تری پوش آپ دارم، میبینم سقف تریدینگ رنجمه، از اون سقف تریدینگ رنج یه ریزش خوب دارم، این سیگنال تاییدیه‌مو میبینم. همه اینها در کنار هم میشه اون قول استراتژی شما. من کل اینا ببندم که دیگه چیز نشه، اچاف نشه، میخوام جمع کردم کل ویدیو رو، کل این پوزیشن رو میبندم که من اشتباه نگم بهتون. 1456 دلار که دقیقش میشه این در ادامه داستان معاملات خودمون. اینم زدیم و که ببینید تایم پوینت چقدر مهم و اهمیت داره. اینم فکرام بریزه، ولی دیگه من برای که جمع بندی کنم ویدیو رو مجبور بودم ببندم که بتونم اون مبلغ رو واریز بکنم برای خیریه. همین، مواظبت کنید، دوستتون دارم. بچه صبحتون بخیر باشه. من این نکته رو بگم و دی ویدیو رو ببندم. قول میدم دی آخرین نکته ویدیوه. بچه ببینید وقتی از رأس زمانی شروع به کار میکنی و با دیدگاه پرایس اکشنی که داری، حتی اگه موقعت هم از دست میدی، میاد این الان مال دیشب ما دیگه اس پی 2 ش اونجا میسازه، لگ 1 لگ 2 اس پی 2 رو میسازه، مجددا از کجا برمیگرده؟ از کف رنج. خب حالا مجددا میخوای ورود بکنی، به نقطه ورودت برمیگرده. ببین چه جوری بهت بی تی بی داده روی این نقطه. خب اینا بر اساس اتفاقا نیست، اینا بر اساس اون چیزی که بهتون یاد دادمه. و وقتی که اینقدر تمیز کار میکنی میبینید چقدر خوشگل میشه $4 همون معامله دیشبی که با هم انجام دادیم تا ماکسیمم ریوارد 13 ریخت، تقریبا 13 14 ریخت. و البته که ما دیگه در بیشترین حالت تا این لبه باش میموندیم. یادتونه گفتم چرا تا این لبه؟ چون توی این لبه قرار بود چیا بیان تو مارکت؟ بایرها از اینجا بیان تو مارکت. از کجا قرار بود بیاد تو مارکت؟ از این کف قیمتی که از این کف ساخته الی اینجا به این شکل. واسه همونه که این بایرها اومدن الان این بایرها ریوارد یکشون رو گرفتن و منم اونجا خروج میزدم و اینجا اسکیل این میکردم. یعنی معامله دومم رو ببینید، واقعا من نمیخوام تموم کنم ویدیو رو، نمیشه تموم کنم ویدیو رو. ببینید 2x رو چه جوری با چه دقتی میاد نصف این محدوده رو میده و تا آره یکش چقدر زیبا حرکت میکنه از اونجا. و در طی مسیر حتی که اینقدر بزرگ نخوای سوین بگیری، در طی مسیر رسیدن به اون نقطه از 2x که حساب بکنیم اسپیتوئلاش رو نگاه کنید، یعنی تو خود این محدود تریگرها رو شروع میکنه دادن 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا. حالا این هفته اینجا استاپ میخوری به خاطر اینکه خب به سقف رنجت رسیدی و باید برای استای صبر بکنی. حتی اگه بگیم اونم بگیری، تو 6 تا قبلش تریگر مثبت داشتی، یه دونه توی مارکت استاپ خوردن دیگه، 2 تا استاپ خوردن نباشه، باید شک کنی به اون سیستمت. یعنی سیستمت غلطه اگه این دوتا رو نخوری. و اینم در نظر میگیره منفی، ولی در مقابل 6 به 2 تریگر مثبت داشتی و مجددا از تریگر رو داشتی و تریگر نهایی خوبت میشه این تریگر آخر که توی این اسکیل دید که من میدونستم قرار از اینجا برگردیم، میتونم یا این تریگر یا این تریگر پایین رو به اون تریگر اصلی در نظر بگیرم تا آره یکش خیلی خوب برم که آره یک اون میفته رو آره 2 بزرگترین تریگر، یعنی زودتر از اون خارج میشید. این اون نگاه زیباییه که من از شما انتظار دارم. به این مسیر برید و از این مسیر خارج شدن فقط اتلاف وقت، آسیب به خودتون زدید. بریم برای جمع‌بندی ویدیو دیگه، جدی بریم برای جمع‌بندی ویدیو. 100 دقیقه ویدیو شد دیگه تا اینجا. بچه همونجوری که بهتون قول داده بودم سود این ویدیو رو تقسیم کردم به 2 و نصف بیماران ایبی که اینجای ویدیوه و نصفم آزادی زندانیان دیگه که رسم همیشگیمون بوده تو این سالها. چرا که به این اعتقاد دارم وقتی بخشی از سود رو میذاری برای کار خیر، اون حسابه برکت میگیره. حالا بعضیا معتقد ممکنه نباشن، اما من اعتقاد بهش دارم. خب به پایان این ویدیو هم رسیدیم. حتما ویدیو رو چند بار ببینید. با یک بار دیدنش فکر نکنید یاد گرفتید مطالب رو. وجداناً نمیشه یاد گرفت. من خودم اگر اولین بار بود با این مطالب آشنا میشدم، SP12 Pro BTB و میکرومپ و این ویدیو نیاز به دیده شدن چند باره دارن که مسلط بشید. چون هر بار یه جمله میبینید من یه جایش گفتم که اصلا بهش دقت نکردی و همون جمله واسه گیم چنجر میشه. خیلی دوستتون دارم. ارادت. مواظب خودتون باشید.